نام خدا، سلام عرض ادب مجدد دارم خدمت همه دوستان عزیز. جلسه لایو پرسش و پاسخه و در خدمت دوستان هستیم. یکی از دوستان پرسیده به نظر شما اخبار حمله به ونزوئلا و لبنان یک فریب بزرگ نیست برای غافلگیری روسیه و ایران و نابودی کامل زیرساخت‌های روسیه و ایران؟ تشکرم کرده. ببینید دوستان، اصلا اینجوری نیست. جبهه‌های جنگ الان به هم پیوسته هستن. یعنی بحث غافلگیری هم که پیش اومد و ما غافلگیر شدیم بابت ضعف آنالیز اطلاعاتی خودمون بوده. بهمون هشدار داده بودم که آقا اسرائیل میخواد حمله کنه. خود مقامات فرماندهامون میدونستن. نوع حمله رو ما نمیدونستیم که تا این سطح اینها میان جلو. فکر میکردن مثل عملیات‌های قبلی از خارج از مرزها هست و اگر مثلا جنگنده پدافند رو رد کنن بخوان نزدیک بشن، مقامات میرن حالا تو پناهگاه. انتظار نداشتن از داخل مرزها و از باکو، از اون قسمت باکو بخواد حملات انجام بشه. این غافلگیری اینجا بود. غافلگیری بعدی هم بارها خدمت دوستان عرض کردم، این بحث احتمالاً قطع اینترنت، یعنی اینترنت ملی ما یا همون اینترنت ملی قطع میشه و اینها سعی میکنن از اینجا یک آشوب داخلی راه بندازن. ببینید دیگه طرف نمیتونه حقوق بگیره، نمیتونه بنزین بزنه، نمیتونه بره خرید کنه. کی این روزا پول نقد داره؟ خب اصلا داشته باشم برای 2 روز 3 روز شاید کافی باشه. اصلا کشور فلج میشه و اینها دنبال این هستن که همون 3-4 روز اول بتونن یه آشوبی به راه بندازن، اونو ادامه بدن، برسونن به آشوب‌های داخلی و بعد مثلا بحث تجزیه طلب‌ها بیان در شهرهای مرزی. همون اتفاقاتی که سال 59 و 60 افتاده بود این تکرارش کنن. خب در بخش اولی که حمله کردن نتونستن دیگه. ببینید ایران شاهکار کرد. اصلا حالا نمیشه همه چیز رو گفت، رهبری اجازه ندادن. اما اتفاقاتی که داره میفته بسیار بسیار پیشرفته و عجیب و غریبه. یعنی اینها اصلا انتظار نداشتن اول ایران اینجوری واکنش نشون بده. ببینید دوستان، هر کشوری که بود اگر جای ما بود سقوط کرد، اصلا شک نکنید. این نقشه حاصل ذهن اسرائیلیان نبوده. این نقشه بوده که آمریکا و تمام متحدانش اون نوابغشون جمع کرده بودن، این نقشه رو لایه لایه چیده بودن. قرار نبود فقط یه اسرائیل حمله کنه یا پرچم اسرائیل بدیم، چون جنگنداش حتی جنگندای آمریکایی بودن. اگر این دولت نبود، دولت غربگرا سر کار نبود، خیلی از این اطلاعات منتشر میشد. در بحث اون زدن جنگنده خلبان اسیر شده یا نشده، اینها اگر میبینید این سردرگمی ها به وجود اومده بابت اینه که لیبرال ها نمیخوان شما اخبار درست رو بشنوید، چون اگر مطمئن باشید به ارتششون، نیروی نظامیتون، دیگه بحث مذاکره به حالت تسلیم اصلا معنا نداره. خب خیلی مطالب هست. طرف نماینده مجلس تو کمیسیون مثلا ایکس و ایگره هست، اصلا هیچ ربطی به مسائل جنگ نداره، یه دفعه میاد همه چیزو تکذیب میکنه. برعکسش 20 تا نماینده دیگه میان حرف میزنن که مثلا تو کمیسیون امنیت ملی هستن، میبینید که یه دفعه باشون برخورد میشه، میخوان همه رو ساکت کنن. برای خود من 2 بار چیز اومد دیگه، اخطاری اومد آقا شما چی داری مطرح میکنید، ادامه ندید. خب حالا بگذارید. بحث اینه که ایران شاهکار کرد، واقعا شاهکار کرد و با اون ضربه غافلگیری که خورد کمتر از 24 ساعت پاسخ داد. ظرف 3-4 روز برگشت اصلا برق و اونها رفتن وارد جنگ روانی فقط شدن. ببینید اینا برنامه‌های جنگ سخت داشتن دیگه. میخواستن حمله کنن، پایگاه ها رو بزنن، نیروگاه ها رو بزنن، بعد بریزن بیرون، همون ادامه داشته باشه. کشورهای عربی هم حتی قرار بود حمله کنن، نه تنها غربی ها بلکه تمام استعدادهاشی که در منطقه داشتن. شما یه دفعه میدیدید مثلا میگم یه ما میگیم بیشواری یه دونه مثل امارات مثلا بلند میشد میرفت 2 تا از جزایر میگرفت، همزمان مثلا عربستان حمله میکرد به جنوب ایران، پایگاه ها رو بمباران میکرد و بعد اینو تبدیل میکردن به یک حمله به قول معروف ائتلاف جهانی. میگفتن آقا ما یه ائتلاف جهانی بوده حمله کردیم به ایران. چون اینها حمله کردن و ایران در همون 24 ساعت اول جواب داد، یه دفعه شما دیدید که مخصوصا همون ظهر به بعدش که دیگه رهبری پیامش داده بود، اینها رصد میکردن، دیدن موشک‌ها دارن جابجا میشن، پدافند داره برمیگرده و بعد از چند ساعت برگشت اصلا شبکه پدافندی تا حد زیادی و اینها دیدن اصلا اون برنامهشون به هم خورده. به همون سرعت کشورهای عربی اومدن محکوم کردن. آمریکا گفت من نبودم، اون یکی گفت من نبودم و همه چیز رو انداختن گردن اسرائیل و اونم پاسخش رو گرفت. یعنی نوع بمباران ایران هم بسیار عجیب و غریب بود براشون. اینها تو خوابم نمیدیدن که ایران اینجوری حیفا و تل‌آویو رو بزنه، تو خواب نمیدیدن. و غافلگیری ایران این نوع بمباران بود.
تا جایی که بعد از روز دهم به بعد دیگه ایران نمیومد به تعداد زیاد موشک بزنه. موشک‌هایی که زده بود کار خودش رو کرده بود، ترس رو تو دل اینها نهادینه کرده بود و مراکز خیلی خاصی زده بود که اینها اصلا فوق محرمانه بودن، خیلی خیلی محرمانه بودن و اصلا کسی اطلاع ازش نداشت. ایران زده بود اونها رو، به سردرگمی رسیده بودن رهبرانشون که همش زیر زمین 200 متر زیر زمین بودن، مردمش هم یه پاشون توی سنگر بود، یه پاشون هم تو خیابون داشتن میرفتن و میومدن که هر بار یه آژیری زده میشد. خب به اینجا رسیدن که مجبور شدن آتش بس رو قبول کنن. حالا اینو گفتم برای چی؟ برای که بدونید این جبهه ونزوئلا اصلا مسئله نیست که بخواد حواس ایران پرت بشه یا نشه. ما در جنگ مستقیم بودیم و این جنگ ادامه داره. یعنی مقامات نظامی ما با اون صحبت هایی که کردن کاملا نشون دادن که آگاه هستن. رهبری که اصلا کاملا حواس جمع بود تو این سخنرانی اخیرش در سطح هژمونی که اصلا به آمریکا پرید، خیلی جالب بود و نشون میده که اصلا کاری ما به ونزوئلا یا جای دیگه نداریم و حتی برعکس ما خودمون تو ونزوئلا داریم کارهایی میکنیم پای آمریکا اونجا گیر باشه که نخواد آزاد بشه برای اسرائیل بتونه مانور بده. حالا آیا این به معنی حمله اسرائیل نیست؟ خیر، این با وجود نتانیاهو، چون این تحت فشار شدیدی است، دوباره اخیراً دادگاه سراغش رفته و این رفته تو دادگاه به بهانه که دارم میام، یه دفعه معاونش میاد داخل میگه آقا یه خبر امنیتی داریم سریع باید خارج بشید. یعنی تا این حقه بازی هم اومده، سریع بعد خودش معاونش رو با هم دعوت میکنه. خب این مجبوره کاری کنه. الان اومد سراغ غزه، خب تو بخش آتش بس میخواست امتیاز بگیره، حماس مثلا زمین گیر کنه، به قول خودش قدرت نظامی حماس رو سرکوب کنه، نتونست. اومد مجبور شد با حماس معامله کنه. ببینید سطح تقابلی که اینها میگفتن حماس تروریست و ما اینو نمیپسندیم و اصلا قبولش نداریم، شد به یک تقابل چیز توافق دو طرفه. به اینجا رسید صدای همشون در اومد به لبنان حمله کنه. فشار زیادی آورده بودن آمریکایی‌ها، گفته بودن ما حزب الله رو خلع اصطلاح می‌کنیم. هر چقدر این نتانیاهو خدازده گفت آقا این کارش حزب الله جدا هست، اصلا کاری فکر نکنید ضعیف شده. حزب الله تا روز آخری که سلاح دستش باشه قدرت اول لبنانه. فرانسه گفت نه من بهتر میدونم. اومدن ارتشو بذارن جلوی حزب الله، بحث‌های سیاسی راه افتاد. یک بازی خیلی خیلی جالبی حزب الله انجام داد در بخش سیاست لبنان، جابجایی نیرو داشت و ارتش برد یه سری نقاط گذاشت که میدونست حتما اون نقاط با اسرائیل دچار استحکاک میشه، یا اسرائیل بعد عقب نشینی رو بپذیره بره پشت مرزهاش، یعنی پایان تهاجم، و این برخلاف اون سیاست‌های نتانیاهو دنبال جنگ دیگه، یا با ارتش درگیر میشه و الان این اتفاق افتاده و ارتش دارن بمباران میکنن. حالا چی شده؟ طرفدارایی که تو لبنان بودن، اینها تو این مدت با جنگ روانی علیه حزب الله شده بودن و میگفتن ارتش هویت اصلی لبنان و حزب الله هویت فرعیه، الان دیدن و خودشون دارن میگن که آقا ارتش لبنان اصلا بدون حزب الله نمیتونه یه جا دوام بیاره. 2 روز الان اینجا وایساده و بمباران میشه، نمیتونه جواب بده. جواب که نمیده اون بمبارانش ادامه پیدا میکنه و مقاومت حقه. اینو میبینید. از اون طرف مجبور شدن برای اینکه اسرائیل رو تطهیر کنن در سودان جنایت‌هاشون رو افزایش بدن و رسانه‌ای کنن. در بخش قبل صحبت کردم دیگه، قبل از که ضبط بزنم گفتم این جنایت‌ها مال الان نیست. برید ویدیوهای یوتیوب یا صوت‌های دو کشته تا ظهور اون جلسات قبلی رو ببینید. 1 سال 1 سال و نیم پیش من گفتم آقا این جنایت‌هایی که دارن انجام میدن عجیب و غریبه. تعداد کشته اصلا خیلی بالاست، بالای 100,000 نفر شده مثلا تو 10 روز و اصلا اینها رسانه‌ای نمیشه. خیلی‌ها پیام میدادن آقا چطور مگه ممکنه چنین چیزی؟ الان دیدید دیگه کشتار همینجور ادامه داره. اینجوری نیست که تازه ایجاد شده باشه. یه منطقه جدیدی گرفتن، بر همون روال قدیم دارن کشتار رو انجام میدن، کشته سازیشون و جنایت‌هاشون رو فقط ضبط میکنن. الان اون سربازی که این جنایت‌ها رو داره انجام میده اصلا عادی مثلا باز کردن کنسرو سر بریدن و نشون میده اینا کارشونه. من فیلم های ماهواره‌ای دارم، تصاویر ماهواره‌ای دسترسی دارم که نشون میده جنازه ها رو زمین مثل یک مزرعه گندم، یک باغ میوه چطوری درخت‌ها جدا جدا، هر کپی از جنازه این یه جای افتاده رو زمین و کامیون های نشون میده که اینها تریلی های سنگین هستن و پر از جنازه دارن میان خالی میکنن. در بخش های مختلف سودان بوده و الان هم داره میده. نمیشه اینها رو پخش کرد، مثلا آدم روانش به هم میریزه. خب فقط اینها تازگی نداشت، اینو در جریان باشید. اینو از قبل بوده و ادامه پیدا میکنه. حالا همه اینها رو عرض کردم که بدونید الان محور مقاومت کاملا داره خودش رو آماده میکنه، چون میدونه این اتفاقاتی که داره میفته. من توی یه تحلیل عرض کردم آمریکا مجبور شده از منطقه خاورمیانه خارج بشه، غرب آسیا، نه که نیروهاشو ببره بیرون. خیر،
در بخش تقابل با ایران از این منطقه خارج بشه، از خارج از این منطقه بیاد حالا تهاجم رو شروع کنه، فشار بذاره، محور مقاومت مستهلک بشه، از داخل هم حالا نیابتی هاش مثل اسرائیل و گروه های دیگه بیان اینها عملیات هایی کنن و از داخل هم ضعیف کنن. مثلا چیکار کنه؟ مثلا عربستان بیاد با یمن یه جاهای درگیر بشه، تو نقاط مرزی درگیر بشه. حالا من اینو می‌خواستم تو تحلیل بگم، الان چند وقت این اتفاق داره میفته، باز هم رسانه‌ای نشده. خب یمنی ها پاسخ ندادن. چرا؟ چون نوع درگیری جوریه که میخواد مراکز مهم یمن رو شناسایی کنه، ایستگاه‌های مثلا مهماتش یا جاهایی که اینها مخفی شدن، ورودی خروجی، تونل‌های خاص، پدافندی اگر هست، همه چیز اینها رو میخواد شناسایی کنه. یمنی‌ها هنوز وارد نشدن. چرا؟ چون این اتفاقاتی که داره میفته، عربستان داره کوه و کمر رو میزنه، یعنی هنوز به مناطق روستایی هم وارد نشده. هر جایی که احساس میکنه مثلا اینجا یک محلی بوده که یمنی‌ها مخفی شدن، اونجا رو با خمپاره یا بمب میزنه. این مثلا یه نمونهشه، داره فشار میره از داخل. در عراق هم اینها میخواستن برن سراغ هشت شعبی، خب برنامهشون در لبنان زمینگیر شد و قطعا در عراق فعلا جواب نمیده. نه اینکه کنسل شده. ببینید طرف مقابل شما یک ابرقدرته، یک هژمونه. شما انتظار نباید داشته باشید یک هژمون یه دفعه کوتاه بیاد. اینجوری نیست. نه تنها کوتاه نمیاد، بلکه هر چقدر فشار روش نزدیک شدید میشه، میزان درگیری هاش افزایش میده، میزان دست و پا زدن های غیر منطقیش رو افزایش میده. خب چرا الان بحث آسیای مرکزی داره گرم میشه؟ چون اینها میخوان هر جوری شده یه جبهه جدید باز کنن. برخلاف چیزی که الان خیلی از کارشناسا میگن، چین و هند دارن به هم نزدیک میشن. ببینید اینها هم رقیب هستن، هم دشمن قدیمی محسوب میشن. حالا من اونم تحلیلش رو بهتون نشون میدم چرا اینها دارن به هم نزدیک میشن و این نیاز داره که منطقه رو به هم بریزه. خب یکی از قسمت ها کارهایی که داره میکنه همین. خب ایران و روسیه اینجا با هم آگاه هستن، با چین با هم نزدیک شدن. توافقاتی که انجام شده بالاتر از سطح دولت هاست. در بخش حاکمیتی غافلگیری تو کارمون نیست. ضربه اگه مثلا حالا مثلا قطع شدن اینترنت کاری ندارم، غافلگیری جنگی دارم میگم دیگه، اون تموم شد دورش. غافلگیری مثل اینترنت هم اگر باشه، ایران میتونه حالا یه جوری سرهمیش کنه، از حالا دنبالش هست، هر چی بالاخره بوده هشدار دادیم دیگه. و فقط میمونه حمله مستقیم نظامی که اینا توانش الان ندارن، مگر اینکه میگم کارهای دیوانه وار کنن. حداقل با شرایطی که امروز اینها گرفتارن، بعید میدونم، چون میزان تسلیحاتی که الان وارد اسرائیل شده پدافندی از 100% مثلا شما بگیر 70 بوده، هنوز 100 نشده. آمریکا مثلا کل موشک‌های پدافندی مورد نیاز یک جنگ رو بهش نداده و اسرائیلی‌ها میدونن این بار اصلا جنگ متفاوته با قبل. شهرهای بیشتری زده میشه، تعداد مراکز بیشتری زده میشه، بمب‌های جدیدی مثل خوشی استفاده میشه. ایران نشون داده در بمب‌های خوشی خیلی خیلی دستش بازه و خیلی هم خوب خسارت میده. حتی اگر موشک در هوا مورد اصابت قرار بگیره، 100 تا بمب کوچیک یه دفعه پخش میشه تو یک مساحت بزرگ. یعنی عملا پدافند اسرائیل تا حد زیادی اصلا، حتی اگر مثلا موشک هم بخواد بزنه، از دست میره اثرش. خلاصه غافلگیر نمیشه. طولانی شد. بریم یه سوال دیگه. یک منابع خبری که از دوستان گفته آقا مهدیه، خبری دیدم از منابع عبری نقل کرده بود که ایران اعلام کرده اگر رژیم به حزب الله حمله مستقیم کنه، ایران درگیر میشه. آیا ایران انفعال قبل رو کنار گذاشته؟ ببینید ایران اصلا انفعال نداشته. مطمئن باشید ما بخشایی داشتیم که سیاسیون جلوی یه سری کارها رو میگرفتن، اما ساختار تمدنی ما، ساختار محور مقاومت ما اصلا جدا از این مسائل. ما زمانی که حسن روحانی در کار بود و عملا کارشکنیایی مثل اجلاس آستانه میکرد، ما از هیچ محور مقاومت رو ساختیم. از چند تا گروه در عراق با 2 تا فتوا اومدیم محور مقاومت آوردیم بالا، در سوریه آوردیم بالا قبل از که عراق فتوا بده. بعد داعش وارد عراق بشه، ما 2 سال در سوریه درگیر بودیم دوستان، یادتون نره. اونجا از هیچ، ما از کاخهای بشار اسد اومدیم تروریست‌ها رو عقب زدیم و محور مقاومت از خود مردم سوریه آوردیم بالا. شهید دادیم، اما مستشار بودن به قول معروف. خب اینو میخوام بهتون میگم. یعنی ما اصلا کاری اون زمان اصلا شهید سلیمانی عزیز و بارها بحثش بود دیگه، میگم من جلساتی رفتم نون خوش نشون دادم، گفتم آقا برای نیروهای من شما نمیخواد سلاح تامین کنید، غذاشون رو که میتونید تامین کنید، غذاش اینه. و اینها اینقدر اذیتش میکردن، همون ظریف مخصوصا که بنده خدا خیلی خیلی اذیت میشد. با اون شرایط ما محور مقاومت رو آوردیم بالا. خب الان هم دقت کنید
محور مقاومت به یک بلوغی رسیده، دیگه از حماس ما ضعیف‌ترین جای محور مقاومت که دیگه نداریم که. حماس 2 سال و نیم مستقیم 2 سال درگیر بوده، ظاهر سطح زمین رو که اینا شخم زدن، مراکز داخل تونل ها به قول خودشون بعد از سقوط سوریه دسترسی کم شده، فقط راه مصر مثلا مونده به قول خودشون. حزب الله رو بعد اومدن زدن و حزب الله مجبور شد اون آتش بس دولتیشو بپذیره، از غزه یعنی از حمایت مستقیم غزه خارج شد. خب عراق و اینها اومدن به بهانه آتش بس کل محور مقاومت خارج کردن، فقط بعد یمن دوباره برگشت. یعنی یمن دوباره عید امسال اومد گفت نه این محور آتش بسی که برقرار شده این حقه است و من تا آخرین لحظه پشت فلسطین میمونم. و اونم در حد روزی یه موشک 2 موشک میزد و کشتی‌های اینها رو میزد. اون بحث جداست. خب اصلا ساختار جدا. تو این شرایط حماس کامل دووم آورد، با اینکه این همه شهید داد، با اینکه چیز داد، آخر سر اینها نتونستن به هدفشون برسن. هدفشون چی بود؟ این بود حماس نابود بشه. غزه اصلا هدف اصلی اسرائیل نبود. هدف اصلی اینها کرانه باختریه. حماس و نوار غزه اینها سرگرمی و عملیات آمادگی میدونستن. میگفتن ما بریم اینها رو بزنیم بیرون کنیم و به دنیا بگیم اینها تروریست بودن. همون برنامه‌ای که اول 7 اکتبر افتاده بود و فیلم منتشر میشد که مقامات اروپایی میرفتن اسرائیل، یه گهواره سوخته نشون میداد، میگه آقا نیروی حماس اومده به نوزاد تجاوز کرده، اینجا آتیش زده، اینم جای آتیش است. خب دروغ هم چرت و پرت میگفتن و جو اردن جلو دیگه نتونستن این کارو پیش ببرن. میخواستن بعد از اون برن سراغ کرانه باختری، برن به قول خودشون حزب الله رو نابود کنن، سوریه رو نابود کنن، بیان عراق و یمن و ایران و به قول خودشون نقشه هاشون رو کشیده بودن، آماده بودن، هزینه‌ش هم بپردازن. هزینه‌ش همین جنگه بود و پیروز بشن در آخر دیگه ایران شکست بخوره. نیروهای داخلیشون هم برای ایران آماده کرده بودن. محور مقاومتی که ما داشتیم اومده بودن شبیه سازی کردن با تروریست هایی که داشتن، مثل منافقین، مثل تجزیه طلب ها، مثلا ضد انقلابی که پشت پهلوی می ایستاد. یا بعد از جنگ خیلی از اینها اصلا غیر از اون بخش منافقین اینها جدا شدن. یعنی منافق تجزیه طلب وایسادن کارهای عملیاتی انجام دادن به نفع اسرائیل. یه بخش کوچکی از اون پهلویچی ها اونها اومدن وسط، مابقی کسایی که اپوزیسیون بودن اومدن پشت ایران و یک وحدت کامل شکل گرفت و عملا نقششون حالا نابود شد حتی تو این بخش ها. اینو میخوام بهتون بگم. تو این شرایط حزب الله حماس باقی موند و بعد از حماس تازه میرسیم به حزب اللهی که خیلی خیلی قوی تره و بعد از اون یمنی داریم که اصلا حرفی ازش نمیشه زد. یمنی که بعد از جنگ 8 ساله یه دفعه خودش رو کشید بالا و مشخص زیر ساخت انتقال تجهیزات سلاح ساختش اونجا هست. اگه نبود اصلا یمن مانور اینجوری نمیتونست بده. مگه دیوانه است که مردمش رو کشتن بده؟ یه چیزی داره که منتظره که حتی اگر آمریکا و اسرائیل مستقیما به این حمله کنن میتونه جوابشون رو بده. عربستان رو بزنه، دستش پره. حزب الله چون رده اول فرماندهاشو زد، سید حسن رو شهید کردن. سید حسن نصرالله تو بخش سیاسی لبنان خیلی اثرگذاری داشت و اون فرماندهای دیگه هم همینجور. یه دفعه حزب الله در بخش سیاسی یتیم شد، عقیم ماند کارش. این انفعالی که از سمت حزب الله دیدین این در بخش سیاسی بود، نه در بخش نظامی. در بخش نظامی حزب الله همون 100,000 تا پرتابه‌شو داره، موشک و راکتشو داره و نیروهاش آماده کرده دیگه. بحث پیجر هم پیش نمیاد. ساختارهای به قول معروف اطلاعاتیشون رو جابجا بردن سمت بسترهایی که اصلا دیگه این مشکلات پیش نیاد. یه تحلیلی من خیلی طولانی در سایت نظم نوید هست، برید اونجا بخونید، در مورد پروفایل سازی هست. یعنی اسرائیل چطوری مقامات ما رو شناسایی میکرد، دنبال میکرد و به قول معروف اینها رو شهید کرد دیگه. بر اساس یک هوش مصنوعی که اون پروفایل سازی انجام داد، یعنی یه سری امکانات از افراد شناسایی میکرد، بر اساس اون سری اطلاعاتی که داشت هر جا اینها میرفتن میتونست حدس بزنه. حالا کاری نداری. حالا تو همه اینها خب اینو میخوام بگم، حالا اسرائیل حریف حماس نشده، چطور میخواد به حزب الله نابود کنه؟ تمام امیدش این بود که ارتش لبنان درگیر بشه، جنگ داخلی ایجاد بشه، نیروهای لبنانی، مردم لبنان مثل سوریه مثل لیبی بریزن وسط. حالا تروریست از سوریه بریزه اونجا، از آفریقا تروریست بریزه، ترکیه تروریست بریزه توی لبنان، همه اینها بیان وسط. بعد اسرائیل و آمریکا هم از طریق هوا بیان حمایت کنن و حزب الله رو مثلا شکست بدن. اینها توان جنگ زمینی که ندارن که. بعضی وقتا دوستان یه تحلیل هایی میگن آدم اصلا میمونه، مثلا میگن عراق میخواد به هم بریزه که آمریکا زمینی به ایران حمله کنه. ببینید اصلا بحثی که داره مطرح میکنه اصلا شدنی نیست.
اون زمان سال 2001 و 2003 آمریکا حمله زمینی شد، نمیتونست انجام بده به تنهایی، رفت 500,000 نفر از ناتو نیرو برداشت آورد اینجا ریخت. بعدش چیز عراق رو کامل خرید، ارتشش سلانش رو، صدام فراری شد و 1000 تا بمباران و زیرساخت زد، آخر سر تانکاش انداخت آورد تو بغداد. این که در مورد ایران اصلا نمیتونه ست کنه. ایرانی ها اصلا این دولت هم اگه نباشه، یه نفر باشه بگه مثلا حکومت میگم نباشه، یه نفر تو قم بلند شه بگه آقا من میخوام جلوی این دشمن بایستم، همون یه نفر باعث میشه کل ایران بسیج بشن علیهش بایستن. چه برسه این امکانات عظیم و خیلی خیلی پیچیده که ما داریم، مخصوصا تو بخش جنگ زمینی که اینها اصلا به گرد و پای جنگ پارتیزانی ایرانی ها نمیرسن. 20 سال ما تو منطقه داریم با جنگ پارتیزانی پدر اینها رو در میاریم، خیلی هاشون فراری شدن. پس نگران این نباشه. حالا آیا ممکن است بالا ضربه بخوره؟ بله، اگر اینها دوباره پیله کنن روش، بالاخره جنگ هزینه باید بده. آیا عراق ممکنه مثل سوریه بشه؟ امکانش هست، ولی نه به این سادگی که در سوریه اتفاق افتاد. و ایران هم این بار دیگه بیکار نمیشینه، چون چسبیده به مرز خودمون، شرایط فرق میکنه. در بهترین حالت، ببینید دوستان، در بهترین حالت برای آمریکایی‌ها اینه که اینها یک دولت شیعه در عراق بیارن روی کار. این دولت شیعه انگلیسی باشه، بتونه هشت شعبی کنترل کنه. یعنی بگه آقا منم شیعه ام، تو چرا داری میری حرف رهبر ایران گوش میکنی؟ باید حرف منو گوش کنی. اینجوریه. غیر از این نگران چیز دیگری نباشید. به نظر من حمله کنن، جنگ کنن، اینها همش موقته و ایران و محور مقاومت روز به روز داره قوی‌تر میشه. اصلا شک نکنید میزان تسلیحاتی که این سری بعد از جنگ ما وارد کردیم در بخشی از خیلی از جاها، اینجوری بگم بهتره، مازاد بر اون نیازهامون بوده و اینها نیاز ایران نبوده. دیگه خودتون متوجه بشید یه پنجره باز شده، به شدت داره وارد میشه. خیلی هاش اصلا پولش هم نمیخواد الان شما بدید. چین، روسیه داره میگه خب شما برو استفاده کن، بعدا با هم حساب کتاب میکنه. دیگه خودتون تو بقیه‌شو بگیرید. و اینها قرار پخش هم شده و قرار پخش بشه. حالا دیگه خود ایران حساب کنه. اجازه بدید من یه جرعه آب بخورم، ببخشید. سوال بعدی. یکی از دوستان در مورد اون تحلیلی که در مورد بدهی آمریکا بود سوال کردن، حالا من جواب این عزیز رو بعد میدم. این بدهیش اصلش کجاست؟ 2 نفر نقطه فرستاد. سلام آقای رضا علیکی. سلام. احتمال استفاده دشمن از سلاح هارپ برای ایجاد زلزله توی پایتخت شهرهایی که پتانسیل زلزله دارن چقدره؟ اگر نظام برای حفظ ایران بخواد تن به تغییر حکومت بده، جایگزین احتمالی چه گروهی است؟ سال آخرم ممکنه دشمن به یمن حمله سراسری اتمی انجام بده؟ ببینید این که در دنیا حمله اتمی انجام بشه شکی توش نیست، خب ولی کی؟ زمانی که ما وارد جنگ‌های جهانی یا مقدمه اون بشیم. چون قبل از اون اگر هر طرف، چه آمریکا غرب چه اینور، بخواد از سلاح هسته‌ای غیر تاکتیکی ها، یعنی کلاسیک، هسته‌ای کلاسیک، با اون قدرت انفجاری عظیم استفاده کنه، این پیام خود به خود برای رقباش فرستاده میشه که آمریکا دست به سلاح اتمی شده و به زودی روسیه و چین هم میزنه. برعکسش هم هست. چرا؟ چون اونها که مثل ما نیستن به همدیگه اعتماد داشته باشن، خوشبین باشن. اونها میگن آقا آمریکا برای نابودی ما میخواد ما رو نابود کنه. اصلا روسیه و قبل شوروی همینو میگه. ساختاری که 4000 تا بمب اتم داره برای همینه. اینها یه بار اصلا قرار بود چنین اتفاقی رخ بده. یکی از زیردریایی‌های روسیه دهه 70 80 رو فکر می‌کنم، این یه پیامی می‌بینه که آقا، یعنی احساس اون ماهواره، حالا اطلاعات اشتباه داده بوده چی بوده، گفته آقا موشک‌های قاره‌پیمای آمریکا شلیک شدن و اینها 30 ثانیه، یه دقیقه، حالا حضور ذهن ندارم، فقط وقت داشتن که این بمب رو فعال کنن و از همون زیردریایی به صورت اتوماتیک موشک‌های هسته‌ای شلیک بشه. یعنی منتظر ارتباط با مسکو اینها هم نبودن. این پروتکلشونه. عملاً اگر آمریکا بخواد از بمب اتمی استفاده کنه، این پروتکل‌ها فعال میشن. خودشون هم میدونن. و خیلی خیلی خطرناکه. کی استفاده میکنن؟ وقتی که اینها دور هم جمع میشن، با هم دیگه حساب کتابشون رو میذارن روی میز، میگن آقا ما هم دیگه میخوایم سلاح هسته‌ای استفاده کنیم. کجا میزنیم؟ در کشور سالس. یه توافق اولیه با هم میکنن که ما در خاک هم دیگه نمیزنیم. کجا؟ مثلا اوکراین رو بزنیم، حالا به قولی بنده خدا یمن رو بزنیم یا جای دیگه.
این کشور ثالث هم که میخواد حالا انتخاب بشه، یه سری قلمروها هر کشوری مشخص میکنه که مثلا آمریکا میگه آقا منو یا این مثلا انگلیس و فرانسه که هسته اصلی نباید بزنی، همزمان مثلا میگم ایتالیا هم نباید بزنی، اسپانیا هم این جزء محدوده اصلی منه، جزء پایگاه‌های اصلی ناتو منه، اگر بزنی من میام مثلا لهستان چیز ببخشید بلاروس رو میزنم. روسیه هم میاد دو تا رو میگه، چین هم میاد دو تا منطقه رو میگه. چرا؟ چون این مناطق ژئوپلیتیک اصلی هستن. اگر این مناطق آلوده بشن، مثلا میگه دریای چین الان یه انفجار هستی انجام بشه آلوده بشه، دیگه تجارت دریای چین تمام میره کنار و این چین اقتصادش فرو میپاشه. خب چینی‌ها که نگاه نمی‌کنن، میان بنادر آمریکایی یا جاهایی که مسیر عبور اصلی کشتی‌هاش اونها رو آلوده میکنن و عملاً اون درگیری هستی دوباره شروع میشه. این بحثی که الان مطرح میشه که آقا اون مناطق ایران چرا هسته‌ای نشده و رهبر ایران دنبالش نیست، یه بحثش همینه. ایران میخواد خودش رو در سایه مناطق ژئوپلیتیک حساس دنیا مخفی نگه داره و برخی میگن آقا دنبال قابلیت هسته‌ای هست، برخی میگن نیست، حالا اونو کاری نداریم، فتوای رهبر دیگه. و بعد از زیر این سایه ژئوپلیتیک منطقه و جهانی که هست، اون برتری که به دست آورده، یه چتر محافظت هستی برای خودش ایجاد کنه تحت داتون رفت جناب رضایی. کاری میکنم. ببخشید عرض کردم، گفتم میره زیر چتر هستی، سایه چتر هستی قرار میگیره و امکانات دیگه هم داره. میگه اگر مثلا از سلاح هستی استفاده کنیم من نفت منطقه رو تعطیل میکنم و این کارو میکنه، چون اگر نکنه عملا میگه خب بیا منو بزن. خب حالا بس طولانی نمیخوام کشش بدم. فعلا میخواد بره زیر چتر هسته‌ای یکی دیگه فعلا. حالا این کی استفاده میشه؟ فعلا بمب‌های هسته‌ای تاکتیکی ممکن استفاده بشه و اونها هم شعاع عملیاتیش محدوده، در حد مثلا 1-2 کیلومتری که هست، حالا سعی میکنن کمتر باشه، فعلا حساسیت ایجاد نشه. الان تو بحث هسته اینه. سلاح هارپ هم که میگی دوستان، این تایید نشده است. ببینید اینها این که میتونن تغییراتی انجام بدن هست، نه اینکه هر جا دلشون بخواد انجام بدن، چون اگر بود قطعا در همون دوران جنگ اینها یه زلزله راه مینداختن، تهران رو به خاک یکسان میکردن، اصلا شک نکنید. هر چیزی در اختیارشون نیست، یا همون مثل سلاح هستی مثلا اون برای طرف مقابل هم داره و از اون نگرانن. حالا به نظر من که امکان استفاده از چنین سطحی رو نداره. به نظر خودم اینها مثلا سعی کردن که این هدفگیریاشون دقیق بشه و این سلاح استفاده کنن برای زلزله، اما به صورت رندوم بوده و اون جواب نداده، جوابی که میخواستن نداده. بارها بوده که در قاره آمریکای جنوبی یا نزدیک خود آمریکا زلزله‌های عجیب غریبی پیش اومده که اینها ربطش دادن به صدای هارپ، اصلا منطقی نیست اونجا بخواد امتحانش کنه. نشونه حالا اون به قول معروف خطای شیرگه. بعد گفتن اگر نظام میخواد حفظ ایران تن به تغییر حکومت بده، ببینید حکومت یک نرم افزار هست، ساختار حکومت ایران یک سخت افزار است. اینها جدا از هم قابل تعریف نیستن دوست عزیز. اون حالا ضد انقلابش باشه، نه اون سوپر انقلابیش باشه که اینها میان میگن مثلا ما یک حکومت اسلامی داریم، مثلا اون سوپر انقلابش که جدا از ایرانه، و اون ضد انقلابش که میگه ما یه وطنی داریم که جمهوری اسلامی اصلا ربطی بهش نداره. اینها اصلا ناقص عقیم حرفشون. ساختار حاکمیت کشور ایران اینجوری بگم، ساختار کشور ایران ترکیبی از حاکمیت و اون سخت افزاری که در کشور هست. برای که بهتر متوجه حرف من بشید، شما در طول تاریخ نگاه کنید، ما یک بار انقلاب فقط کردیم. یعنی تمام طول تاریخ ما بارها بوده مغول‌ها ریختن کشور رو گرفتن، خب نیومدن مردم ایران انقلاب کنن. 200 سال بعدش هم نیومدن. اومدن اینو هر جام که ما غلبه که پیدا کردن بر ما اومدیم از داخل اینها رو مستهلک کردیم و بعد علیهشون حکومت انقلاب را انداختیم. اومدیم یک به قول معروف قبایلی حمله کردن، اومدن حکومت رو پس گرفتن، جنگ رو انداختیم. خب یعنی اونو به چشم یک بیگانه دیدیم اون حکومت ها رو. یا مثلا مغول‌ها اومدن اینها رو اومدیم اسلامی سازیشون کردیم و بعد ایرانی سازیشون کردیم. یعنی اینها شدن ترکیبی، یعنی بخشی از بافت فرهنگی ایران. حالا اون به قول معروف ناهنجاری فرهنگی محسوب میشن دیگه. اخلاقای بدی هم آورده بودن، اما اخلاقای خوب ما رو هم گرفته بودن. طرف مسجد میساخت، کتابخونه میساخت، دانشمندا رو جمع میکرد. مغولی که توی حرکت خون اسبشو میخورد حالا فلان بهمان کنه، دانشمند جمع میکرد، مسلمان شده بود. خب دقت داشته باشید. پس اینها رو یا میومدیم تو فرهنگ خودمون اینها رو استحاله میکردیم، فرهنگاشون رو نابود میشدن،
و میشدن یه ایرانی، حالا درجه 1 و 2 مهم نیست، بعد از 2 3 نسل دیگه میشدن جزء ایران. یا با جنگ، یعنی اینها رو به عنوان یک ایرانی نمیرفتیم انقلاب کنیم. فقط یک بار ما انقلاب کردیم، قبل از اونم انقلاب نشده. تو شاهنامه گفته آقا مثلا انقلاب کاوه بوده، اما اونم داستانه. خب کی انقلاب کردیم؟ وقتی که دیگه ایران به ضعیفترین حالت خودش رسیده بود. شما ببین از زمان مثلا ساسانیان که اسلام حمله میکنه، بعدش ما دوباره حکومت تشکیل میدیم، ایران بخش‌های زیادی از ایران رو داشتیم، همینجور اومد جلو. زمان قاجاریت بود، هی یواش یواش بعد از قاجاری سرعت گرفت و این کنده شد، تیکه تیکش کردن شد یک سوم. ما از زمان قاجاریه اومدیم یه ساختار انقلاب مشروطه، دقت داشته باشید، انقلاب مشروطه راه انداختیم. نیومدیم مثل فرانسه همون موقع شاه رو سر بزنیم، گردن زن شاه ببریم با گیوتین و بگیم انقلاب کردیم. چرا؟ چون اصلا تو فرهنگ ایرانی ها این نبود. توی فرهنگ ما اینه که ما باید از داخل مشکلمون رو حل کنیم با ساختارهایی که هست. ببینید دوستان، نکته اینجاست، ایرانی جماعت هیچ وقت نمیاد دوباره انقلاب کنه، اینو من به شما قول میدم، هیچ وقت دیگه نمیاد. این حالا اون شورش هایی که به اسم انقلاب رنگین اینا بود، اگر هر جای دیگه دنیا بود تا حالا 100 بار ایران سقوط کرده بود. چرا تا حالا اینجا جواب نمیده؟ چون اصلا تمدن ما اینه، نمیذاره این اتفاق بیفته. هر کاری هم کنن نمیشه، هر چقدر مردم بخوان چیز کنن، فریب بدن، باز بخش اصلی بدنه ایرانی ها یه جور جلوش میسته، جلوی اون بخشی که میخواد اینها رو انقلاب کنه. تنها جایی که انقلاب کردیم این بود که در زمان شاه پهلوی ها بعد از اون انقلاب مشروطه که نتونستیم انجام بدیم. دقت کنید اولش که مشروطه نبود، اومدن دور شاه قاجار گرفتن، گفت علما گفتن آقا حکومت فلان بهمان شده، تو بیا اینو سر و سامان بده. روی ولیعهدها اومدن کار کردن. اینا تو تاریخ بهتون نمیگن کیا کار میکردن. هم کسای علمایی که در داخل ایران شیعه بودن، هم به قول خودشون زرتشتی هایی که در ایران بودن، و حتی اونایی که رفته بودن تو هند، یعنی زمانی که اسلام آمده فرار کردن رفته بودن هند. همین جنگی که ایران با روسیه اون موقع داشت و این باکو اینا جدا شده بود، از هند ایرانی هایی که چندین نسل 200 300 سال قبل رفته هند، 400 سال قبل رفته هند، حتی گاهی بیشتر از 700 800 سال هند بوده. یعنی چقدر 7 صده شوخی نیست، خودشون ایرانی میدونستن، کمک مالی میفرستادن که ایران بیاد روسیه رو شکست بده. دقت داشته باشید این فرهنگ اینا چطوری میخوان بیان انقلاب مثلا نارنجی را بندازن؟ اصلا نمیشه. نمونه دیگه همین جنگی که رخ داد دیگه، خداوکیلی چند نفرتون فکر میکرد این ضد انقلاب هایی که در خارج هستن بخش زیادشون به طرف ایران؟ مجری بی بی سی، کارشناس وی او ای، نمیدونم مجری چیز، فقط یه سعودی نشنال حرام لقمه بود که اون معلومه چه پولی به نیروهاش میده، اون نتونست دیگه. بقیه اصلا یک کودتا علیه ساختارهای رسانه‌ای غربی کردن و اینا مات مونده بودن. برید طرفدارای اون رضا پهلوی ببینید، فوش معذرت میخوام ناموس و خوار مادر به ایرانی ها میداد که آقا تو چرا حرف ما رو گوش نکردین، مثلا نرفتین تو خیابون. خب این از بیشعوریشونه دیگه، مردم اینو نمیشناسن، تمدن ایران رو نمیشناسن، رهبر ایران اینو میشناسه، برای همین میگه خیالتون راحت باشه، چون میدونه آقا تو این شرایط اینا هیچ غلطی نمیتونه، فقط هزینه به مردم وارد میکنن. میخوان این ور اینقدر گرونی رو زیاد کنن، فشار مالی زیاد کنن، گرفته گرونی‌های عجیب و غریب، اخبار ناامید کننده که مردم از نظر ذهنی خسته بشن. یک به قول معروف بازه زمانی ایجاد بشه، گپ زمانی ایجاد بشه، مردم تو اون گپ زمانی گیج بشه، همون هم نمیشن، فرصت ندارن. خب اینو گفتم بدون، یعنی ایران یا انقلاب بشون نیست، حکومتش اینجوری تغییر نمیکنه. تغییر اگر بخواد انجام بشه در طول زمان با بهبود شرایط، مثلا میگم یه نسل نه 2 نسل بعد میاد آقا میگه این قانونی که الان هست ما باید بهبودش بریم. همین الان شما ببینید سال 90 اصلا کسی جرئت داشت مثلا به داردسته راست لیبرال که الان موقع میگفتن مثلا فلان، الان اسمای حزب رو نمیخوام بگم، حرف بزنه؟ هاشمی رفسنجانی امپراتوری داشت برای خودش، اصلا شوخی نیست، یعنی شوخی در نظر. هاشمی رفسنجانی از همون ابتدایی که امام فوت کردن و این آقا اومدن اصلا امپراتوری عجیب و غریبی داشت. یکی از اون امپراتوری‌ها این بوده و رسانه دستشون بود، فلان بود، جوری بود که اینا رهبری و محاصره میکنن، جلساتش هست دیگه، و رهبری با عصبانیت میگه آقای هاشمی تو فلان جا نگی نبودی نوشتی رابطه با آمریکا مثلا این همه مسائل معایب و ننوشت بودی، سخنانش هست. میگه اون مثلا اینو میگفت، بغلیش اینو میگفت، اون اینو میگفت، همه داشتن مثلا به رهبری مثلا باید بریم مذاکره کنیم، میخوام بهت بگم اینو محاصره کردن، رهبری اتهام سیاسیون میگم،
با این شرایط، با اون اتفاقات سال 88 اصلا اینا اومدن یک چیز عجیب و غریب، ایرانی ها اصلا با سلاح اجتماعی و انقلاب رنگی آشنا نبودن که اومدن تو بخش‌های اطلاعاتی سری افراد فاسد داشتن، بخش‌های دیگه همینجور میگم هاشمی امپراتوری داشت، اومدن انقلاب رنگی را می‌اندازن. کجا زمین خوردن؟ میگن دی مثلا راهپیمایی مردم تو دیما این اتفاق بود. اصلا این حرفا نیست. راهپیمایی مردم نمود خارجی حضور ایرانی ها بود. 3 ماه قبلترش یه سری اتفاقات تو کف خیابون افتاد و بعد اون اتفاقات عاشورا افتاد. ولی این قبل از اتفاقات توهین به عاشورا رقم بخور و پرچم امام حسین آتیش بزنن یه سری اتفاقات افتاد. اینها اومدن به نوامیس مردم تجاوز کنن. تجاوز نه که اون تجاوز چیزا جنسی، نه، اومدن اصلا روسری از سر زنا بکشن. یه سریاشون اومدن مثلا برخی ها رو میگرفتن میزدن، بعد سعی میکنن حالا طرف مقابل بگن اون حالا چیز دیگه، ببخشید دولتی ها این کارو میکنن، حکومتی ها این کارو میکنن. تو اون موج رسانی که BBC بود فلان بود، این اتفاقات که افتاد مردم یه دفعه تکون خورد. من چون کارم اینه مثلا جسد میکنم میدونم، وقتی مردم دیدن بچه‌هاشون دارن کتک میخورن، ببین دیگه یارو نگاه نمیکنه این ریش داره، این سیبیل داره، این ستیقه کرده، اونو بچه ایران میدونه هر جا میخواد باشه. و این به هم ریختن. اصلا اومدن کل ماجرا جمع شد. خود صدا سیما مثلا مونده بود چرا دیما اینجوری مردم ریختن توی خیابون، یهو همه چی تموم شد. چرا همه چی یه دفعه تموم نشد؟ اینها پس 3 ماه قبلترش مردم یه دفعه شوک بهشون وارد شد، آقا ما داریم چیکار میکنیم؟ اینها بچهای ما رو دارن میزنن. و بعدش یه دفعه اینها دستشون خالی شد. اون باقی مانده که تو خیابون بود دیگه مردم عادی پشتش نبود، اراذل اوباشی بودن که بخشش مثلا وهابی بودن، بخشش اصلا منافق بودن، بخشش بیدین بودن، ریختن به امام حسین و عاشورا اینا توهین کردن. این توهین از کجا پیدا شد؟ از زمانی پیدا شد که مردم اون خیابون خالی کردن، یعنی دست اینها خالی شد. ببخشید من طولانی میشه، مجبورم طولانی صحبت کنم. اینا صحبت‌های خیلی مهم تمدنی. خب مثلا کانال زده بودیم برای کار تمدنی، مثلا دوستان میدونن اون اوایل اصلا کاری به سیاست داخل نداشت. چون این راه میره، این کشتی خودش جلو میره. خب حالا کاری نداره، اینو گفتم بدونید. الان هم همینه، اصلا چیزی به اسم انقلاب و ریختن و اغتشاش اصلا از گوشه ذهنتون بیرون کنید. بدترین حالت چیه؟ بدترین حالت اینه که اینها بیان یه سری افراد رو فریب بدن، اینها بیان تو خیابون درگیری داخلی ایجاد بشه، نه اینکه سوریه بشیم. خیر، خودمون مثل همون سال 88 نه ببخشید 98 و 1401 که درگیری پیش اومده بود، حالا اون شدتش بیشتر بشه. اینا دنبال این هستن، این نهایت اینو میخوان. کی آمریکایی‌ها فهمیدن مثلا از زن زندگی آزادی استفاده کنن؟ زن زندگی آزادی 3 سال قبلتر از که تو ایران اجرا بشه در کشورهای منطقه اجرا شده بود. این از کجا به دست آوردن؟ از همون رفتاری که در سال 88 رخ داده بود. و همین آقای علیزاده که الان داره صحبت میکنه یکی از کسایی بود که اون زمان اومد دست گذاشته بود همین رسالت، مستقیم به این اشاره نکرد ولی دست گذاشت روش که آقا چون پای حریم خانواده ها با شرف اونا سخنرانیاش هست. اون موقع برای BBC خیلی دو آتیشه صحبت میکرد و مثلا اینا رو به عنوان لیدر آموزش میداد تو جنگ روانی. و بعد حالا میگه من توبه کردم، من کاری ندارم. خب ایشون حالا صحبتاش هست مال اون زمان جاهلیتش به قول خودش. ایشون مثلا فهمید بود. و بعد از اون آمریکایی‌ها وقتی فهمیدن، آمریکا که میگم سازمان‌های اطلاعاتی غربی، وقتی فهمیدن که ایرانی‌ها روی ناموسشون، روی بچه‌هاشون حساس هستن، اومدن سال 1401 رو طراحی کردن که اول طرف دختر وسط باشه، دختر بچه باشه، بعد فرزند این کشور زده باشه. کی بزنه؟ حاکمیت زده. حاکمیت کی؟ یک سری غریبه. غریبه از کجا اومده؟ از لبنان آوردن، از عراق آوردن. یه ساختار خیلی پیچیده چیدن. یه نکته خیلی کوچیکم بهتون بگم و تموم بشه این بخش. ببخشید. یه هفته دوم سوم بود فکر می‌کنم، همون سال 1401 بود. 2 نفر از دوستان الان هستن. قبلا 4 تا ما ادمین داشتیم، یه گروهی بود نظرات دوستان می‌ذاشتن و این عزیزان محافظت می‌کردن حالا کسی توهین نکنه. تو اون گروه هفته دوم یا سوم، دروغ چرا بگم، من یه تحلیلی گذاشتم گفتم بچه‌ها این برنامه‌شون شکست می‌خوره. اون موقع من حتی قبل از آقای رائفی پور اون بحث سلاح اجتماعی اینا رو من اونجا مطرح کرده بودم. حالا اون موقع رو میگم، شاید ایشون قبلا رو گفته بود من نمیدونم. و اینجا به بچه‌ها گفتم این برنامه‌شون به هم خورده، شکست خوردن. و حالا اون تحلیلم بهشون دارم و بعد این تحلیل هیچ وقت منتشر نکردم، چون حاوی همین کدهایی بود که الان خدمتتون عرض کردم. یکی از اون اتفاقاتی که گفتم این برنامه غرب شکست خورده و دشمن اینجا شکست خورد این بود که نیروهای ما به دستور رهبری، دقت کنید، به دستور شخص رهبر انقلاب
بدون استفاده مثلا از سلاح و اینا اومدن وسط و از جونشون مایه گذاشتن. مردم دیدن اون کسی که داره بچه‌هاشون رو میپوشه اینها نیستن و عملا تموم شد. یعنی هفته دوم سوم آماری که میومد بیرون میگفتن آقا کل کشور مثلا 4000 نفر بیشتر اعتراض نکردن. اون آمارا اون موقع من اطلاع رسانی برخی انجام میدادن، 3000 نفر بیشتر نبودن. BBC میگه آقا 70000 تا اومده، ولی خب نبود، واقعا نبود. اوایل بود و اوایل خیلی شروع شد. وقتی این اتفاق افتاد و مردم دیدن کی داره کتک میخوره اون بی اثر شد. خب جنگ تمدنی، مؤلفه‌های تمدنی اینه، نه اینکه من بشینم آقا بگم هفته دیگه میخوان به ایران حمله کنن، نه 2 هفته دیگه حمله میکنن، چرت و پرت، واقعیت میگم. منم میتونم بیام بگم و بعدم نمیاد، خب ولی بعدم از جواب بدی، اینو من باورم اینه. حاضرم که کانال تحصیل بشه ولی نخوام مخاطب رو اذیت کنم. حالا اینم گوشه ذهنتون باشه که این انقلاب و اینا احتمال 90% چیزی 100% رخ نمیده. نهایت هزینه‌های درگیری بره بالاتر و این شانسی که ما آوردیم اینه که غربی‌ها زمان ندارن. یعنی مثل گذشته نیست که اینها نظم آمریکایی در دنیا پخش باشه، بسترش آماده باشه، اینا بازی کنن با ما. نه، روز به روز اینا فرصتشون داره تموم میشه و این باعث میشه تحرکات غیر عقلانی انجام بدن. مثلا حمله که انجام شد ایران رو تا 30 سال آینده یه بیمه عجیب غریب کرد. این اتحادی که انجام شد اینها فهمیدن آقا این اتحاد نشکستنیه. حالا این چرت و پرتایی که تو رسانه میگن ولش کنید. هر چقدر سعی کنن نشون، چون این اتحاد ژنتیکی عزیز من، چند هزار سال شما پدرانت اجدادت تو این کشور بودن. همه جای دنیا برید نگاه کنید، هر جای دنیا که نگاه کنید حکومت یک بار اینها به قدرت رسیدن، مردم اون منطقه تا حد حکومت رفتن و بعد سقوط کردن. فقط یه جا ایرانه که همیشه همونجا میاد بالا. حالا روم سعی میکنه یونانیا بگن این اتحادیه اروپا یا تمدنی مثل امپراتوری بریتانیا برخواسته از روم، اما نیست واقعا. تمدن غربیشون اصلا وام گرفتن اما یکی نیست. فقط ایرانه که هر بار 100 سال 200 سال حتی به هیچ وقت بیفته باز یک حکومتی میاد بالا. این در ژنتیک ایرانی ها هست. این چیزایی نیست که بقیه بفهمن. هر چقدر ما بگیم مثلا اینها متوجه نمیشن. آقا هیچ جای دنیا شما برو ببین بچه‌هاشون مثل ایرانی ها مثلا اینجوری هواشون ندارن. خیلی احساسی هاشون هم به نگاه کنید احساساتی هستن، اما مسئولیتی که خانواده ایرانی تو جغرافیای تمدن ایرانی میگم و نه فقط مرزهای ما، نه، نسبت به فرزندانش دارن هیچ جای دنیا ندارن. مثلا فدا میشن. ببین حرفای حاج قاسم و شهید سلیمانی گوش کنید، حرفای شهدای دیگه ما رو گوش کنید. فرمانده آقا من خودم فرزندانم خانواده‌ام همه فدای مردم ایران و این دروغ نمیگه، نشون داده. خب اینو جای دیگه نمیتونی پیدا کنی به این شدت. چرا؟ این چون برخواسته از این خاکی. برای همین من بهتون میگم خیالتون راحت باشه، هر اتفاقی بیفته هنر تمدن ایران اینه که اون اتفاقو بگیره، مثل یه سکی که درو داشته باشه، دنبال روی مثبتش بشه و از اون رو بیاد استفاده بیشتری ببره تا نسبت به ضررهایی که میشه. عرض کردم رهبری دستور داره دیگه صحبت نکنید. خیلی به همه گفتن من خیلی چیزا رو نگید، فعلا دشمن سوء استفاده میکنه. وگرنه اتفاقاتی که تو این جنگ 12 روزه و بعدش افتاد اگه بشینیم با هم باز کنیم خیلیاتون اصلا باور نمیکنه. شاید اصلا من به تکفیرم کنه. اما اتفاقاتی که افتاده اون روزم با اشاره کردم، طرف پسر یه دفعه شب بلند میشه ویالونشو میگیره تو خیابون ویالون زدن که مردم صدای بم نترسن. قبلا کاری چی بوده؟ از بی پولی بنده خدا میرفته کنار خیابون آهنگ میزده. اینا رو بعد بشین فکر کنید روش و خیالتون راحت باشه. بذارید من یه سوال دیگه جواب بدم. آقای محمد لطفا درباره وضعیت انتخابات عراق، دسته‌بندی‌های مختلف و گروه‌های پیشتاز در این دوره انتخابات و شانس برنده شدن مقاومت صحبت بفرمایید. ببینید دوستان، بعد از حمله آمریکا به عراق یک نوع ساختار سیاسی روی کار آوردن که اصلا انتخابات عراق به هیچ چیزی ارزشی نداره. هیچ. یا یک آش شوربایی هست که اینجوری فقط بده. حاج قاسم سلیمانی، شهید سلیمانی تو منطقه هر جا حرف میزد طرف مثلا حرفش زمین نمیداشت، میدونست که این حرفش باید انجام بشه و انجام میداد. دو جای این اتفاق میافتاد معمولا، یکی تو ایران از دست همین آقایون
همین روحانی و دولتشو یکی در عراق و ایشون خودشون گفت عراق منو پیر کرد، سیاست عراق منو پیر کرد. چرا؟ چون ما اونجا از شیعیان داریم میخوریم. ببینید تنها جایی که شیعه متحد نیست عراقه. این هم گوشه ذهنتون داشته، هم جای دنیا که شما برید شیعه متحده. حالا میخواد شیعه از تو کره مریخ اومده باشه، یه دونش مثلا تو زحل باشه، اصلا مهم نیست. به هم که برسن 70-80% اشتراک دارن و به بالا. حالا 80% من کم گفتم. فقط توی عراق و اونم داخل عراق. اینها عراقی‌ها که میرن خارج از کشور خیلی هم متحد میشن، اما داخل عراق نه. و این به خاطر اون معذرت میخوام تخمی هست که انگلیسی ها اون رفتن اون تخم فتنه‌ای که اونجا کاشته و سالها پرورشش داده. قبل از جنگ عراق، قبل از روی کار اومدن صدام. ببینید صدام وقتی میاد به قدرت میخواد دست بگیره، حزب بعث که در انتخابات عراق پیروز میشه، صدام اصلا گزینه اصلی نبوده. خب برید تاریخو بخونید. این میاد زیرا به رئیس حزب میزنه فلان میکنه، به ایمان قدرت میگیره دستش، یه جلسه میاد تشکیل میده. یکی از گندلاتای حزب که مخالفش بوده رو این میبرن بهش میگن آقا جبر شکنجهش میکنن و بعدش میگن میای جلوی جمعیت نامه دستت میگیری همین رو میخونی، میگی من خائنم، این لیستا بعد بگی خائنم. نک این کارو صداتون رفت استاد رضایی، صداتون رفت. نمیکنن. تا کجا صدام اومد؟ تا همینجا که فهمیدین یه برگه میگیرن خائنن. عرض کردم این یه برگه میدن دستش و این میاد یه جلسه عجیب غریب راه میندازه. برید تاریخو ببینید، خیلی عجیب غریب. این خیلی مفیدم هست. میاد یه جای گرمه، یه جای شرایط شرجی، هوا گرم، خفه که فشار روی افراد باشه، همه حزب جمع میکنه. بعد اینا منتظر بودن چی شده، چه اتفاق افتاد. میبینن صدام اومده اونجا سیگارش رو روشن کرده، شروع کرده کام گرفتن و فوت کردن تو هوا، خیلی ریلکس داره میذاره وقت بگذره. اینا همش انتظار میکشن، این عرق میریزن. یه دفعه اون طرف برمی‌دارن میارن، این یه نامه شروع میکنه آقا من خائن بودم، این افرادی هم که میگن تو خیانت علیه حزب نقش داشتن و می‌خواستن صدام مثلا ساقط کنیم. تمام مخالفانی که احساس میکرد این در آینده ممکنه فقط بگن نه، اسمشون رو میخورد، اینها اون شوک جلسه فضا اصلا حتی جرأت اعتراض نداشتن. برید فیلمش هست. یکی دو تا شاهد گفتن برای چی، و ساکت شد رفت بیرون. بردن یه سریشون رو شکنجه دادن، همونجوری یه سریشون رو بیرون اعدام کردن و بعد از اون بلایی سر عراق آورد صدام. از هر 3 نفر یه نفر جاسوس و اطلاعاتی دستگاه اطلاعات عراق بود. اینی که بهتون میگم از هر 3 نفر یه نفر، این رسمیه، چیزی نیست که من در بیاریم یا بخوایم ما بگیم. طرف توی خونش جرئت نداشت بزنش. یادتونه شنیدید در زمان خلیفه عباسی مثلا میگفتن شیعیان توی فشار بودن، طرف باز زنش نمیگه من شیعه. طرف تو خونش جرئت نداشت، دوتاشون شیعه جدن درجه سید، جرئت نداشت بگه آقا صدام بده. بعد از نماز نشستش میبرد بالا دعا میکرد، میگفت تو این خونه من جاسوسه و بود، یعنی این کارو کرده بود. اینو کی براشون انجام داد؟ اینو انگلیس براش اصلا انجام داد. سیاستش همین کاراشو، حتی آموزش سازمان اطلاعات عراق و حزب بحث و انگلیس انجام داد. دقیقاً ساختارهای صهیونیستی تو اون حزب بحث بود. خیلی خیلی اصلا عجیبه. برید ببینید اینا رو. خب نمیگن که به مردم. و جوری شده بود که توی نجف، توی کربلا، توی کاظمه مخصوصا اصلا شما جرئت نداشتی به یه نفر بگی صدام سرما خورده سرفه کرده مریض شده. تا زور نشده می اومدن میبردنت. یکی میگم تا زور نشده چون اون موقع مثلا الان موبایل اینا نبود، طرف بعد میرفت تلفن میزد، یه ماشین از یه جایی میاد میومدن میبردن و خیلی ها کشته شدن، اصلا جنازه‌شو معلوم نشد چی شده کجا رفته. صداتون مجدد قطع شد. عذرخواهی میکنم. خیلی از تجار اموالشون گرفته شد، خیلی از مردم مثلا مفقود شدن و یک حکومت بسیار بسیار عجیب و غریب پلیسی این راه انداخت. یعنی اون جنگی که راه افتاد و شیعیان وارد جنگ شدن بابت این بود. طرف میگفت اگه من نرم جنگ بعد از ظهر بچه‌ام زنده نیستن و نبودن. واقعا همینجوری بود. حالا اینو گفتمش که بدونید که انگلیس رفته تو این عراق، تو این عراقی که اینجوری بوده، یه دفعه صدام سقوط میکنه و شما تو یک فشار سنگین پلیسی امنیتی که نمیدونم انتفاضه شده، قتل عام انجام داده، تانک برده توی
کربلا، توی نجف، توی این فشار یه دفعه می‌بینی اون قدرت که مثلا اصل کاری ساقط شد. خب اینجا یه فضای ایجاد میشه که هر کسی که از مادرش قهر کنه احساس کنه که میتونه این به یه جایی برسه، خصوصا حالا اسم یه خانواده روش باشه فلان بهمان. و انگلیسی از این استفاده کردن، اومدن تمام گروه‌ها، کسا، افراد، مثل حالا ما میگیم مثلا صدر یه اسباب بازی در مقابل خیلی‌هاشون. خیلی از کسایی هستن که عراقی‌ها اینا رو میشناسن، ماها نمیشناسیم. صدر حالا به خاطر پدرشون ما این خانواده رو میشناسیم، چون حالا تو ایران رفت آمد داشتن. خیلی هاشون اصلا اینجوری نبودن. زمان حزب بث با حزب بث کار میکردن، اصلا فعال بودن، جاسوسش بود. و آمریکا همه این اطلاعات داشت، انگلیس همه اینها رو داشت. الان روی اونا سرمایه‌گذاری کرده. ببینید یه نفر بود، من اسم یادم رفته اسمشو، این میخواست به عنوان یک شیعه بشه رئیس جمهور عراق، فکر میکنم که نخست وزیر یا رئیس جمهور. حاج قاسم بهش گفته بود آقا تا من زنده ام نمیذارم تو رأی بیاری. و این فرد جزء کسایی هست که این فتنه رو انجام دادن و ایشون تو نقش ترور شرکت داشت. چرا؟ چون یک چیزی از اینا میدونست. اون آدم حالا اسمش من یادم رفته، آدم خیلی معروفی هم هست و بعدم به قدرت رسید. اینم بگم یه پست خیلی خوبی گرفت. این مثلا اینو ببین، طرف هممون فکر می‌کنیم این آدم شیعه دو آتیشه انقلابی و همینجوری حرف می‌زنه. وقتی به قدرت رسید، اون حرکات چی بود ببخشید، درگیری‌های در عراق بود که اینها با چرتکی کالسکی بود چی بود می‌مدن مردمو شلوغ می‌کردن، اون راه افتاد و دولت ساقط شد. خب حالا همین در سراسر عراق هنوز هست. ما همین که بتونیم عراق و دشمن خودمون نباشن و به نفع ما باشه خیلی کار بزرگی کردیم. اونجا خیلی عجیبه، پیش در پیشه و مهم هم نیست کی رأی بره. بازم خدمتتون عرض می‌کنم گروه‌ها اینقدر قدرت‌های ابزارهای قدرت دارن، ساختار قدرت‌های محلی اینقدر قوی هست که حکومت مرکزی میتونه ظرف 24 ساعت سرکوب بشه. تا حالا ما استفاده کردیم، ممکنه فردا دستی آدم زرنگ‌تر از ما بیفته علیه ما استفاده کنه. چرا؟ چون اگر دقت کرده باشین هر سر صدایی که میشه یا منطقه سبز بغداد میریختن جلوی سفارت‌ها و اونها آمریکایی‌ها مجبور بودن کوتاه بیان و بخشی از خروجشون همینه. حالا ببخشید طولانی شد، ولی باید اینو میگفتم که بدونین اونجا شوخی بردار نیست. به این راحتی هم قرار نیست درست بشه. یه خانم HN سوال داره آقای رضایی، برنامه یمن با امارات و جزیره‌ای که تحت اشغالشه چیه و علتش هم بفرمایید. ببینید جزایری که امارات و عربستان و بعضی از کشورهایی که گرفتن مال زمان اون حاکم فاسدی بوده که بعد تو اون جریان بهار عربی یا بیداری اسلامی فرار میکنه میره عربستان. اونجا که میره این صداتون رفت. میکنم این جزایر این نقاط استراتژیک هستن در باب المندب، خیلی دارای اهمیتن. یعنی همون کاری که ساحل یمن انجام میده، اینها وسط باب المندب. شما میتونید به راحتی اگر قدرتشو داشته باشی از طریق این جزایر ببندیش. حالا چون ما یعنی اون محور مقاومت بخش اعظمی از اون یمن دستش، اصلا این جزایر الان کارهای خاصی نداره. چرا؟ چون ما هر کاری بخوایم انجام بدیم از تو سوال میتونیم انجام بدیم فعلا، ولی در آینده این امارات باید دومش چیده بشه. خصوصا جنایت هایی که در سودان داره انجام میده عملا نشون داد حاکم امارات خاندانش این که اینها سپر بلای اسرائیل هستن و خیلی کارهای بدتر از این چیزی که تا حالا بوده حاضرن برای اسرائیل انجام بدن. یعنی حاضرن برای اسرائیل به ایران هم حتی حمله نظامی کنن با اینکه میدونن نابود میشن، ولی این کار ممکن انجام بده. امارات حاضر شده برای اینکه اسرائیل از بدنامی در بیاد، یهودیان اسرائیلی یا صهیونیست‌ها از بدنامی در بیان، خودش تبدیل بشه به یک کشور صهیونیستی و در تمام دنیا لعن و نفرین بشه. اینو حاضر شده به جون بخره و به قول معروف ریسکش هم خریده. همین الان هم دارن میگن. این هم چیزی نیست که مردم فراموش کنن. یعنی تا آفریقا هست، تا سودان هست، اسم امارات نابود میشه، ولی این کار حاضر شده به خاطر اسرائیل انجام بده. حالا دیگه حساب کنید بعد از اینها حاضر چه جنایت‌هایی انجام بده. و ایران اگر زرنگ باشه باید بره سراغش. حالا لازم نیست حمله نظامی انجام بشه، اما به راحتی اینقدر ابزار داریم که بتونیم اینو شبونه تا صبح نشاره ترتیبشو بدیم. مشکل اینجاست که اون این یکی از به قول معروف صرافی‌های ما محسوب میشه.
دلار وارد میشه. بابت همین کارها امارات فعلا محفوظه دیگه. اون چرخه اقتصادی مثل ارتباط ایران با روسیه، چین راه بیفته، یا در بخش خود زیرساختی مثلا سال‌هاست، الان 2 دهه بیشتری دیگه میخوان جزیره قشم رو بس کنن به خاک ایران. یه پلی هنوز نمیذارن بزنن، همین مافیای این عرب هم نمیذاره. اینها اگر درست بشه اصلا امارات دیگه ما نیازی بهش نداریم و ایران حتما میره سراغش، اصلا شک نکنید. در کل کشورهای حاشیه خلیج فارس، کشورهای لیلیپوزی حاشیه خلیج فارس آینده خاصی نداره. اینم خدمتتون عرض کنم. در دوره جنگ‌های جهانی نهایتا خیلی زور بزنن، اون موقع مثلا تقسیم میشن، تمام میشن میرن. یعنی همون جوری که اینها در جنگ جهانی دوم ریختن تو ایران از شام جنوب، همین اتفاق واسه اونجا میفته، چون اینها نفت دارن و کشورهای مل محور شرق میخواد باشه که احتمالاً محور شرق و ایران و روسیه چین هست، میاد اونجا رو میگیرن که این نفت به دشمناشون نرسه، نفت برای خودشون بمونه، چرخی نفت در سطح گسترده تری در جریان باشه، چون نفت و گاز سوخت اصلی جنگ هستن. هیچ سوختی، هیچ انرژی ارزان تر از این دوتا با شرایطی که اینها دارن نیست که همه جا قابل دسترس باشه. سوار ماشین میشی به خودت ببری جنگ و بتونی با این هندل چیز کنی، هندل کنی، ببخشید میگم هندل، با اینها همراهی کنی ببری جلو. هیچ سوختی نیست، فقط همون نفت و گازه و اینها میدونن اینو. این جفتک انداختناشون هم جفتک های آخرش انشالله. ببینید چی پیش میاد. دوستان سوال پرسیده پریروز تو آمریکا یه هواپیما ساقط شده، در مورد انفجارات تو آمریکا پرسیدن. در موردش آیا میگه به ایران ربط داره یا نه؟ ببینید بخش اصلی این اتفاقات بابت اینه که آمریکا داره فشار زیادی روی زیرساخت‌های انرژی خودش میاره. حالا فقط انرژی نیست که شما وقتی داری فشار میاری تو زیرساخت انرژی، در بخش حمل و نقل هم مجبوری فشار بیاره، چون میخواد انرژی اروپا رو تامین کنه. غیر از اون با این اختلافی که ترامپ انداخته، ساختارهای سنتی بازارهای آمریکا به هم ریخته. کارخانه هایی که داخل آمریکا حالا با اون زیرساخت‌ها باید اینو تامین کنه. همه اینها رو بذارید کنار، آمریکا داره وارد میشه به سمت یک اقتصاد جنگی و اقتصاد جنگی یعنی اینکه کشورش هم از نظر تکنولوژی بره به سمت کارخانه‌های تولید سلاح و زیرساخت‌های نظامی. در حالت عادی اینها مثلا سالی 4 تا 5 تا موشک میساخت، الان باید 30 تا بسازه. یه فشار سنگینی مثلا رو اون بخش هست. اینها همین باعث میشه که این اتفاقات رخ بده و ضمن اینکه قطعا چین، ایران، حالا ایران نمیدونم به صورت مستقیم چقدر تاثیر داره ولی هست، تعارف نداریم. قطعا چین و روسیه، اینجوری بگم بهتره، خرابکاری میکنن همونطوری که آمریکا الان داره برای روسیه این کار انجام میده. یعنی اطلاعاتی که به اوکراین میده و اوکراین داره میزنه، اوکراینی‌ها که نه ماهواره دارن نه میدونن اون برای مرز چه خبره، آمریکا داره بهشون میده و روس‌ها تعارفی ندارن، اونها میرن زیرساخت اینو منفجر میکنن. این دو طرفه است، چیز عجیبی نیست. در گذشته هم بوده، ولی خب مثل زمانی که جنگ سرد بود اصلا منتشر نمیشد، بعد از جنگ سرد هم کسی گردن نمیگرفت. معمولا میگفتن گروه های تروریستی جدا شده از شوروی این کارها رو میکنن، اما خب نه، ساختارهای نظامی روسی توش بوده اون موقع. و مدل پهپاد پرسیدن که من نمیدونم، تبلیغی نمیذاریم. در مورد ترکیه پرسیدن، سال طولانی است. دادستان رباط کریم. در مورد سودان که صحبت کردیم. آیا ممکن است آقای ام یا خانم، ممکن است ناتو و روسیه داخل سوریه جنگ کنن؟ یعنی مثلا سوریه خودش به عراق حمله کنه، در اصل سوریه ناتو و آمریکا پشتشه و روسیه هم بشه ترکیه. یعنی میگه منظورش اینه که سوریه بیاد برای که عراق اون هشت شعبی نابود کنه، دولتش شیعه سوریه بشه نیروی رزمی آمریکا و ناتو روی زمین، آمریکا ناتو هم بیان کمکش کنن. حالا اینجا روسیه برای اینکه این اتفاق نیفته به سوریه مثلا حمله کنه. نه، ببینید اصلا سوریه در چنین جایگاهی نیست. این هر جام شنیدید شک کنید. من براتون فکت میارم یا حقیقت میگم. ببینید این تروریست های جولانی زمانی که اومده بودن سوریه رو تازه گرفته بودن، بسیاری از این
مخازن سلاح ارتش بشار اسد دستشون بود که بعدها اسرائیل اومد همه اینها رو بمباران کرد. یعنی بعد از بمبارانی که اولی انجام شد بازم خیلی از مخازن سلاح دست اینها بود. اینها تازه نفس بودن، فتواهای خیلی عجیب و غریبی از داخل خودشون در اومده بود. بخش زیادشون از ترکیه اومده بودن، اینها دنبال این بودن که به قول معروف برن وارد یک جهاد بشن، حالا یه منطقه رو بگیرن، یه پستی بگیرن. همه اینها با کمک اسرائیل، خصوصا اسرائیل که پشت ماجرا بود، چون اسرائیل میگفت شیعیان یا علوی هایی که در سوریه هستن اینها به حزب الله کمک میکنن و منطقه علوی نشین هم مرز با لبنان، بعد اینو هر جوری شده تا میتونیم جمعش کنیم. خب تمام زورشون گذاشتن که برن با علوی ها بجنگن و این اتفاق هم افتاد. رفتن جلو و چی شد؟ سرنوشت جنگ نتونستن برای علوی هایی که تازه ساقط شده بود دولتش، هیچ ارتش خاصی نداشت، چند تا گروه بود، پیروز بشن. برگشتن کیو کشتن؟ مردم عادی رو گرفتن قتل عام کردن، مبارزه رو گرفتن. خیر، علوی ها اینا رو میزدن. در طرف مقابل اینها ما یه جایی داریم میرن کردستان سوریه، آمریکا روی این حساب ویژه‌ای باز کرده و اگر این ضعیف بشه عملا کردستان عراق ضعیف میشه، فشار آمریکا روی ترکیه برداشته میشه، فشار آمریکا روی ایران برداشته میشه و تمام برنامه‌اش به هم میریزه. شما میبینید در درگیری هایی که هر چندگاهی بین کردها خصوصا اعضای PKK که هر یک ماه یه بار اینها منحل میشن دوباره اعلام وجود میکنن و نیروهای جولانی داره انجام میشه، اون کردها پیروز بودن. بارها اینها اومدن جلو، خیلی از جاها رو گرفتن و بعدها رفتن مذاکره کردن. جولانی اومدن مثلا یه منطقه کردها اومدن عقب، ولی خب امتیاز داد بهشون دوباره. و تو این شرایط جولانی چیزی نداره بخواد بیاد جلوی هشت شبی باشه، اصلا بخواد این کارو کنه یه بهانه دست هشت شبی میده که بیا صاف کنه بیا تو مدیترانه. پس مطمئن باشید با این ساختاری، ببینید بازم میگم با این ساختاری که در سوریه هست و این جولانی که الان هست، این یه مترسکه، اینو گذاشتنش فقط کد شلوار کنن ترش امضا کنه همین به عنوان رئیس جمهور منتخب روسیه سوریه. ببخشید منابع بره، نمیدونم به آمریکا معدن بره، به آمریکا نمیدونم فلان چیزو بده، به اسرائیل اینو بده، همین و محافظ اسرائیل باشه. هیچ نوع حمله روی این حساب نمیکنن، مطمئن باشید. تو این شرایط وقتی که این باشه با این حالت، نه اصلا خیالتون راحت باشه. اگر یه روزی دیدید این کت و شلوار در آورد و دوباره اون چپیهشو بست و اون چیز گردنش میبنده خیلی معروفه و دشنه خنجر سرباریش هم گذاشت کنار پهلوش، بدونید که اینها دارن برای عملیات تروریستی آماده میشن. آیا استعدادش هست؟ بله، اینها نزدیک 250,000 نفر تروریست ترکی تربیت کرده که الان بخشیشو حالا همین سودان رفته داره مبارزه میکنن، از همینا هستن بخشیشون و این جنایت ها رو اینها دارن انجام میدن. بخشیشون رفتن سمت باکو، بخشیش رفتن سمت گرجستان که برن به سمت جبهه جدید روسیه بخوان باز بشه، بخشیش رفتن اوکراین. خب بخش اعظمش هم هنوز هست، نه که نیستش، شاید یک دو سومش هنوز، یک سومش شاید باشه، حالا میگیم نصفش هست، من رو دو سوم میگم. حالا اینها وقتی میتونن کاری کنن یه فرمانده واحد قوی داشته باشن، اون بیاد کارو جلو ببره. فعلا چنین چیزی ندارن و سوریه اصلا خطری برای عراق محسوب نمیشه هیچ، در حد اینکه داعش چیزی راه بیفته در سوریه، اینها بیان مثلا در استانهای اهل سنت عراق یه سری مثلا اتحادها رو انجام بدن، چرا که همزمان اونجا هم پایگاه دارن، چون داعش پایگاه مشترک در چندین کشور داره و این باز ربطی به جولانی نداره. طولانی شده، اینو خواستم بگم که خیالتون از این بابت اصلا نگرانی نداشته باشید. اصلا سوریه چیزی نیست که بخواد برای ما خطری باشه، مگر عرض کردم یک اتفاق خیلی عجیب و غریبی بیفته که حالا فعلا اصلا شرایطش مناسب این اتفاقات نیست، چون منطقه اگر شلوغ بشه اینها نمیتونن کنترل کنن. از اون برم ممکنه رخ بده، یعنی شیعه بیفته پشت ماجرا و دوباره صاف کنه بیاد جلو، از اون بر مثلا علوی ها بخوان چیز بلندشن، چیز انقلاب کنن به قول خودشون، گروه های مسلح را بیفته و این تکرار بشه. بس خیالتون راحت باشه. در مورد پیوستن قزاقستان و توافق ابراهیم آبراهام خب سوال نپرسیدم، توضیح دادم. در مورد بابک زنجانی گفتم توضیح بدید. ببینید بابک زنجانی حالا خیلی از اون بخش پروندهش بسته مونده، اینها انتشار پیدا نکرده و چیزی که منتشر نشد نمیشه در موردش حرف زد. اما اینو بدونید برای این بالای مثلا 500 جلد
شوخی نیست، 500 جلد از تخلف و چیزی نوشته بودن و همه اونها رد شده. بخشی که این یقش گیر بود و به قول معروف تا حکم اعدام بشنوم، بخشی بود که میگفتن آقا اموال ایران دستشه و این اموال برم نگرداده و نمیخواد بده. یعنی اون موقع وزیر نفت زنگنه این کار رو هی تکرار میکرد، آقا این پول به ما نمیده، هیچی به دست ما نیست. بعدها صوت‌های منتشر شد که نشون میداد رفسنجانی و دو تا دیگه نشستن با حسن روحانی و جهانگیری، یکی دیگه هم بوده تو اون جلسه، حالا حضور ذهن نداره، گفتن آقا حالا نمیدونم اونها میدونستن این بیگناه یا چی گناهی کرده، بالاخره بیگناه نبود، ولی اینو میگه که آقا اینو هر جوری شده باید بهش فشار بیاد تا هم دستاشو لو بده. تو صوت جلسه هست که دولت احمدی‌نژاد به قولم بی آبرو بشه، چون اینها دنبال این بودن بگن در مقابل اون کرسنت بگن احمدی‌نژاد یه 100 تا بدتر از کرسنت رو انداخته و شما چرا به کرسنت گیر دادید. یکی از چیزاش این. بعداً هم مشخص شد که اصلا نه، پول رو می‌خواستن تحویل بدن، اینها نمیرفتن بگیرن، یعنی نماینده بانک مرکزی ایران نمیرفت. حالا این روایت پخش شده، والا چیزی که رسما اعلام نشه روش باید شک کرد. ما یکی مثل تبری داشتیم در قوه قضاییه، یادتون هست که روایت‌های رسمی خیلی چیزا تغییر کرد. حالا بعد صبر کنیم ببینیم چیه. اما واکنش‌هایی که تا حالا داشته به سمت این بوده که اون بخش سنتی بازارهای ایران، بازاری‌های ایران تو اون سمت داره بازی میکنه. یعنی مثل نئولیبرال ها نیست که بخواد همه چیز مثلا به آمریکا رفت بده، بیشتر تو بخش سنتی هست و تو همین جا هم دنبال اینه که الان تحریم ها دور زده بشه. حالا نه برای خدا نمیگم حتما کار میکنه، حالا هر نیتی داره، ولی تو این پازل الان داره بازی میکنه. بعد ببینیم در آینده چی میشه. این روزها به هیچ کی اعتماد نمیشه کرد. در مورد قزاقستان پرسیدم، ببینید تغییر بزرگی نبود. قزاقستان رفته جزء پیمان آبراهام، پیمان مرده است اصلا. پیمان صلح ابراهیم از قبل از آتش چیز 7 اکتبر قرار بود شکل بگیره، سالها قبلش. دقیقاً مثل اون پیمانی است که عرفات بسته بوده با انور سادات بود اگر اشتباه نکنم، آمریکایی کلینتون بود اگر اشتباه نکنم. اینا پیمان اینجور چیزی بسته بودن. این ورژن 2 اونه، هیچ جایی نداره. ببینید در دوره کریدورها و پیمان‌ها دیگه نیستیم، تمام شد. الان دوره هژمون هاست. یعنی شما اگر قدرت نظامی و زور داشته باشی، حالا میتونی در کنارش کریدورت هم راه بندازی و 100 تا پیمان هم اتحادت هم راه بندازی. اما اگر اینو نداشته باشی و تنها قدرت برتر منطقه نباشی، مجبوری بیای با بقیه شریک بشی بر اساس میزان قدرتی که داری. حالا تو منطقه ما چه اتفاق افتاده؟ یه صفر و صدی راه افتاده. یعنی دو تا تفکر به قول رهبری ایجاد شده، تفکر ایرانی و تفکر آمریکایی که الان تو کشورهای عربی هم هست. اینها مثل دو تا خط موازی هستند، هرگز به هم نمیرسن. این همین صحبت اخیر رهبری همین بود دیگه. این باعث میشه که شما خیالت از این بابت راحت بشه که هیچ جا قرار نیست اینها به هم برسن، مثلا یه پیمان آتش‌بس صلحی انجام بشه که اسرائیل توش باشه، ایران هم توش باشه، یا به صورت موازی دوتاش در منطقه حضور داشته باشن. اصلا چنین چیزی نیست. چرا؟ چون اسرائیل نماینده نیابتی مجموعه غرب در منطقه ماست. شما کشورت هژمون تازه احیا شده هست. اینجا مثل داستان‌های فیلم ایرانی نیست، فیلم فارسی قدیم نیست که آقا هم بیا با هم دیگه رفاقتی زندگی کنیم. اصلا این خبرا نیست. نخای هم میریزن تو کشورت. هژمون هم نباشی میشه ایران زمان پهلوی که ریختن ایران رو نصفش رو قتل عام کردن. یعنی دشمنی برای اینها با ما اصلا یه چیز طبیعیه، نه که عمدی در کار باشه. اصلا ذات ساختار حکومتش اینه که برای که تقویت بشه باید ایران تو سری بخوره، باید تمدن ایران نابود بشه، اصلا کشورش هم نباشه. کی؟ در زمان جنگ ها و زمانی که بحران ها هست. ببینید این 4 تا حالت فراموش نکنید دیگه دوستایی که جدید اضافه شدن. ما 4 تا دوره داریم. دوره جنگ های جهانی هست، اول کشورها درگیر میشن، اون طرف پیروز میاد بیرون. از داخل پیروزها هم در دوره دوم تثبیت نسل با هم رقابت میکنن. مثلا شوروی و آمریکا رقابت میکنن. دوره سوم میشه دوره نظم جهانی، اون پیروز این رقابته، هر کس که باشه. مثل آمریکا که در سال 90 شد پیروز، شوروی سقوط کرد. نظم آمریکایی کل دنیا رو میگیره، میشه دوره سوم. دوره چهارم کیه؟ اینه که هژمون‌هایی که قبلا بودن به هر دلیلی دقیق واسهشون پیدا میشه، ضعیف میشه اون نظمی که در دنیا بوده و دوباره میشه همون جنگ جهانی. یعنی چرخه تکرار میشه. توی جنگ جهانی اول و دوم فکر می‌کنم 20 سال اختلافش بود تقریبا دیگه. سال دیگه 20 سال.
در جنگ دوم تا سوم هنوز شروع نشده، حساب کنید چقدر فاصله است. بستگی به اون نظم و گستردگی داره. خب فقط زمانی شما میتونی وجود داشته باشی که تو دوره یک نظم جهانی باشه، یعنی آمریکا سیاست‌های جهانیشو پیاده کرده، اروپا تو اوج قدرت، شما حالا اینجا میتونید تو اون بخش سیاست‌های جهانی یه جایی بدن، اگر بدن با توجه به منافعی که ایران داره، با توجه به منابعی که داره، با توجه به ژئوپلیتیک خاصی که داره، ایرانی‌ها اصلا تنها هستن، چون مرکز قدرت دنیا محسوب میشه. اتصال شرق غرب شمال جنوب، مرکز انرژی، مرکز نمیدونم کنترل اقیانوس هند که به راحتی میتونه اونجا رو کنترل کنه. اقیانوس هند خیلی مهمه تو جنگ‌های بین هژمون‌ها، مخصوصا بین شرق و غرب. حالا در آینده خواهید یعنی اندازه اقیانوس آرام اون اینقدر اهمیت نداره. این ور چون کشورهای زیادی درگیر میشن، اقتصادهای زیاد درگیر میشن، خیلی اهمیت داره. حالا بعدا بهش میرسیم. روی این شرایط نمیذارن اصلا ایران وجود داشته باشه، میان نابودت میکنن. همین بلایی که 300 سال اخیر آوردن و راه اینه که ادامه بدی، جلوشون بیستی، هزینه بدی، بالاخره هژمون بشی، اینها رو بیرون کنی و حالا وارد دوره طلایی خودت بشی که بتونی نظمی که میخوای و در نظم جهانی پیاده کنی. بگی آقا این سهم منه و سهم دیگه به رسمیت شناخته میشه، دیگه نمیتونن تحریمت کنن، نمیتونن بهت فشار اقتصادی بیارن، میری وارد دوره نظم جهانی میشی. ولی خب پیش‌فرضش اینه که شما در دوره جنگ‌های جهانی طرف پیروز انتخاب کرده باشی و حتما باید یه طرف انتخاب کنی. نمیتونی بگی من بی‌طرفم یا مستقل بازی میکنم، چون اون موقع شما میشید به قول معروف سیبل دو تا هژمون مختلف، دو تا جریان مختلف که اینها با هم دشمنن، سر شما با هم متحد میشن، میان تکلیف شما روشن میکنن، بعد میرن سراغ خودشون، دوباره جنگشون شروع میشه همون جنگ سرد. در واقع به همین دلیل رهبری و حاکمیت هم اینو خوب میدونن، بعد برن به یه سمتی. برای همین غرب زده ها اینقدر تلاش میکنن ایران بره سمت غرب، چون میدونن فرصت کمه و این هر زمان ممکنه ایران تصمیمات جدیدی بگیره. اینو در ذهنتون داشته باشید. خب بریم سوال بعدی. از عزیزان اساتیدی که در لایف هستن من سلام خدمتشون دارم، چون تعداد اسامی رو نمیبینم، خیلی هاشون به 30 نفر بیشتر مشخص نیست. یه حضور داریم به بزرگی خودتون ببخشید. آخرین سوالم بگم. پرسیدن آیا امکان داره ایران باز هم اشتباه قبلی رو تکرار کنه و زمانی که بازوان مقاومت تک تک به درگیر جنگ میشن ایران مداخله نکنه؟ ببینید اینجور چیزی نبوده. این روایتی هست که در فضای مجازی داره مطرح میشه. عملا هر موشکی که به سمت اسرائیل از هر نقطه محور مقاومت شلیک شده از ایران رفته اونجا، زیر ساختش ایرانی بوده، انتقال تکنولوژیش ایرانی بوده، تأمین موادش ایرانی بوده. این که ایران خودش مستقیم نرفته وسط جنگ نشون میده که بازوهای ایران یا اون یاران ایران تواناییشو داشتن و نشون هم داده. و عملا غیر از سوریه که اونم رفتی به جنگ نداشته، نابودی سوریه به بخش اقتصادش و اون سیاستمداران داخلش که چیز شده بود، جریانات دیگه مربوطه. از سال 98 1398 اون اتفاقاتی که بعد افتاد، اجلاس آستان و اینا، زیرساخت آلوده سازی سوریه از بخش سیاسی و بخش جامعه سوریه آغاز شد. یعنی آقای ظریف و حسن روحانی رفتن پیمان آستانه رو بستن که تروریست‌ها در سوریه باقی بمونن به عنوان یک منطقه به قول معروف دیگه خنثی، که اینها حمله نکنن. اینها باید میرفتن تا ترکیه رو صاف میکنن. چی شد؟ اینها موندن در سوریه. مثل اینکه شما یه درگیر شده باشید تو ایران، یه استانی، حالا مثلا میگم استان خراسان شمالی، معترضا جمع شدن اونجا، اون از همه جداست. و بعد شما تو سالهای آینده میبینید که زیر ساخت کل کشور ضعیف، برق نداری، امکانات نداری، حقوق به نیروهات نمیدن، ارتشیات بدهکارن، اصلا هیچی نیست، زیر ساخت خیلی وضع خرابه. اما خبر میرسه که اونجا دارن به نیروهای مثلا اون تجزیه طلب ماهی مثلا $5000 حقوق میدن. مغز سود میکشه، میبینی آقا برقش مثلا قطع نمیشه، میبینی ترکیه، امارات، همه داره به اینها پول میده. خب این کارو کردن دقیقاً. یعنی اون اجلاس آستانه و اون خیانتی که اصلا روحانی کرد که جواد ظریف چیزش بود، پایه‌گذارش بود، یعنی رفت با ترکیه صحبت کرد که این اتفاق بیفته.
این تروریست ها موندن در ادلب، اینها شدن خاری در چشم خود سوری ها. زندگی خیلی خوبی داشتن، فیلماش میمون شبکه اجتماعی شده پر از فیلم ها اینا که با ماشین های شاسی بلند میومدن، بنزین میریختن، هوا رو زمین میریختن. آقا ما از اینا زیاد داریم، هر کی میخواد بیاد بهش بدیم. این کاری بود برای آب میکردن که مردم سوریه رو خسته کنن، عصبانی کنن که کردن. و بعد اینها گفتن آقا ما داریم یعنی با خودمون رفاه و فراوانی داریم میریم سوریه بهتون پخش میکنیم. و اوایلش هم ارتش سوریه فرمانده هاش همش خریداری شده بود، کسایی که میخواستن مقاومت کنن تهدید میشن که کشته میشید، اعدام نظامی میشید. عملا سلاح گذاشته بودن کنار، یه سری از گروه‌های مقاومت سوری می‌جنگیدن، اونم به جلوشون ایستادن که نتونستن اون تروریست‌ها اینا رو شکست بدن، محاصرهشون کردن. بعداً با مذاکره اینها سلاحشون رو برداشتن رفتن طرف کوههای شمال شرقی سوریه، شمال غربی سوریه که علوی‌ها هستن. یعنی حتی اگه کوچکترین درگیری میشه اینا هیچ غلطی نمیتونستن کنن. سوریه اینجوری سقوط کرد با نامردی، جاهای دیگه اینجوری نبود. و بالفرض اینکه سقوط هم کنه یه جایی مثل عراق مثلا، میگه که از عراق نزدیکتر به خودمون نداریم، ما دوباره با اون امکاناتی که داریم از اول از اون قسمت دوباره باید بریم شروع کنیم. اینجوری نیست که ما تسلیم بشیم. بازی فوتبال نیست که شما مثلا بعد از 90 دقیقه، یا بوکس نیست که بگه امتیازها رو بشمارید یه طرف برندن. باید تا زنده هستی برای به دست آوردن قدرت مبارزه کنی، برای امنیت فرزندت مبارزه کنی، برای آینده کشورت مبارزه کنی. اون برام همینه، اونا باید تا میتونن مبارزه کنن که بقاشون تضمین بشه. دو خط موازی به هم نمیرسن، کوتاه نمیان. پس این سوالاتی که میپرسین از این جنسه که فکر میکنید ایران یه جایی مجبور میشه بگه آقا من تسلیمم، حالا تو بخش منطقه‌ای هم کوتاه میاد. خیر اینجوری نیست. این برجامی هم که پیش اومد برای اینکه برجام زیر ساختاش زیر نظر دولت بود و اینها هر کاری خواستن کردن. اگر این بخش حاکمیتی بود اون برجام هم شکل نمیگرفت. هرچند که مردم میخواستن و اتفاقاتی میفتاد، الان مردم خیلی بمب اتم میخوان. چرا پیدا نمیشه؟ چون حاکمیت نمیخواد. اون موقع اگر برجام زیر نیروی هسته‌ای زیر نظر حاکمیت مستقل بود، هیچ وقت برجام هم نداشت. در کل خیالتون از این بابت راحت باشه، یعنی ساختار محور مقاومت و ایران واقعا داره روز به روز به سمت پیشرفت و قدرت میره. در بدترین حالت، ببینید دیگه دارم اینو میگم، در بدترین حالت ما به عنوان یکی از متحدان چین و روسیه مثلا وارد جنگ‌های جهانی میشیم، نه به عنوان یک کشور مستقلی که متحد شده، که این احتمالش خیلی خیلی کمه. مگر اینکه داخل ایران به هم بریزه، حملات متعددی انجام شه، چین و روسیه بخوان بیان پشت ما در بیان که ما یک جنگ شهری و جنگ مثلا تجزیه طلب قرار بگیریم، اینها رو شکست بدیم، کشور در حالت آسیب زده باشه. اون موقع مجبور میگن آقای چین آقای روسیه ما دیگه به عنوان یک کشور نمیایم بالا، به عنوان یک کشور مثلا قدرت منطقه‌ای میایم پشت دست شما بازی میکنیم، تصمیم گیری اصلی شما. ولی با این حال باز شما بقا تضمین شده است. اونی که باید به ترسه که دیگه، اینم گفتم خیلی شرایط سختی با این اتفاقاتی که الان داره میفته. ان تا 4-5 سال دیگه اگر این اقتصاد اینها ول کنن، جلوش اون سوتی‌ها رو بگیرن و این چیزا اتفاق نیفته و اون پیمان اقتصادی شکل بگیره و ایران مجبور باشه بره زیر قانون‌های اونها بازی کنه، چون اونجوری مجبور خیلی از قوانین بانکیشو تغییر بده. مثل یک سویفت جدید دیگه. فرقش اینه که سویفت 10 روز طول می‌کشه تصفیه کنه، سویفت چینی کمتر از چند ثانیه تصفیهش انجام میشه. اون موقع شما خواهید به دلایل مختلف، مثل اینکه ایران مثلا تو ترانزیت هست، جاهای مختلف هست، درآمدش میره بالا، دولت و حاکمیت ایران هم سوسیالیستی معمولا عمل میکنه توی زمانی که درآمد میره بالا. اگر مردم یه دولت خوبم انتخاب کرده باشن بعد از آقای پزشکیان، بعد از 4 سال اولش، اون موقع ما وارد دوره طلایی میشیم. واقعا این اتفاق میفته، یعنی قدرت نظامی شما اینقدر بالا میره که دیگه نگران امنیتی نداری، میری دو بخش اقتصادی تمرکز میکنی. کارهایی که انجام میدی در بخش اقتصادی در دوره شهید رئیسی قرار بود اتفاق بیفته و تا حد زیادی ما رفتیم، متأسفانه ایشون شهید شد. وگرنه ساختار حاکمیت، میدان، دیپلماسی، با اینکه روز اول کرونا بود، بعدش سال 1401 شد، بعدش اون گرفتاری های دیگر شد، بعدش هم که جنگ ایران و 7 اکتبر شد و اینا، یعنی ایشون یک روز راحت نمیتونست نفس بکشه. اما چقدر در بخش‌های مختلف با اینکه مدیران اقتصادیش هم همون مدیران قبلی بودن، خیلی جاها ما اتفاقات خوبی داشت میافتاد و افتاده بود، نذاشتن ادامه پیدا کنه. حالا انشالله که
یه جایی به بعد یه خدا خسته بشه یه کمک مستقیم به ما کنه. یه جایی ما یه چیزی گفتیم ولش کن، میگن کافر. خدا کمک مستقیم کنه از این آزمایشات تموم بشه دیگه. ما پوستمون کنده شده آزمایش الهی پشت سر آزمایش الهی. خب دوستان عزیز اجازه بدید الان 1 ساعت و 20 دقیقه است من فکس دارم از سرتون درد گرفته. قرار بود سوالا کوتاه باشه اما سوالات واقعا مهمه و خیلی خوشحالم که دوستان هست سوالات مهمی میپرسن. اگر شرایط پیش بیاد انشالله فردا هم یک جلسه لایو میذارم واسهتون. در بعدش انشالله میریم توی بخش پرسش پاسخی که در حالا ویدیویی و صوتی پاسخ میدم میذارم تو کانال. سعی میکنم اینجوری بیشتر استفاده کنم. من از دوستانی که تا اینجا با من بودن، با گروه بودن، با لایو بودن تشکر میکنم. واقعا ممنونم این ساعت این تعداد از عزیزان حضور داشتن و نشون میده که مسئولیت من چقدر زیاده. حتما برای من دعا کنید، برای ایران بزرگ دعا کنید. واقعا عرض میکنم به عنوان کارشناس بهتون میگم وضعیت ما به مراتب خیلی بهتر از زمانهای گذشته است الان با تمام نقاط ضعفی که داریم. ببینید اگر نبود اینها نمی اومدن ناله کنن تو کشور که آی فلان میشه، آی به احمال شده. جنگ‌های روانی که داره رخ میده، لیدرهای اصلی سیاسیش اومدن پشت صحنه دارن مستقیم درگیری ایجاد میکنن تو جامعه. اگر طرف بود یکی مثل حجاریان، مثل مرعشی، اینا 100 سال سیا بیرون نمی اومدن. اما میدادن زیبا کلام بیاد حرفشو بزنه بره مردم بخندن تموم شه بره. یا حالا 2 نفر دیگه نماینده مجلسی باشه حرفشو میزنه تموم میشه. این که الان خودشون اومدن گردن کلفتی بازی در میارن یعنی کارت به استخونشون رسیده. نه از بابت فشار مالی، از بابت اینکه در بخش‌های رسانه اینها دیگه توانایی همراه کردن مردم ندارن. مخصوصا آقای پزشکیان میگفت نسل زد دیگه. زد انگلیسی رو فکر کرده منظورش زده. اینا ضد هیچی نیست اینجوری میگم. مثلا نسل جدیدی که داره میاد روی کار اینها با رسانه خیلی جلوتر از اون سیاسیون هستن و لیدرهای رسانه جریان غربگرا که هیچ جریان این برای همینجا هرگز نمیتونن اینا رو کنترل کنن. و من فکر میکنم حتی اون ساختارهای رسانه جهانی که دست صهیونیست‌ها هست اونها هم نتونن این نسل رو به این راحتی کنترل کنن. مخصوصا تو فضای کشوری مثل ما اینا ممکنه یه شب بازی رو کامل به هم بزنن. یعنی اصلا برای همین ترسیدن اومدن وسط میخوان هر جوری شده تو دوره پزشکیان امتیازاتی مثل اون برجام شبیه اون رو به آمریکایی‌ها بدن که کشور 5 سال تا 10 سال الاف اون امتیازات اون مذاکرات بشه. همون کاری که در برجام رقم زدن دوره 10 سال کشور همش گرفتار این بود شرطی شده اقتصادش. الان اینو میخوان ادامه بدن. تا حالا که نتونستن احتمالاً یه شلوغ بازی سعی میکنن تو کشور پیاده کنن. اگر موفق بودن خب حمله نظامی جلو میفته، اگر نبودن میرن برای اینکه حالا 6 ماه 1 سال دیگه حمله نظامی انجام بدن اگر بتونن. دارم میگم اگر، چون دیگه همه چیز اگر اینور جبهه اینوری دیگه مثل قبل دستشون باز نیست. ما در قبل از این حمله اسرائیل و آمریکا به ما خب تو بخش غافلگیری که داشت رخ میداد هیچ گونه اعلام آگاهی نداشتیم. شما یه جا بیار که یکی رفته باشه یکی از دستگاه امنیتی گفته باشه آقا ما یه خونه گرفتیم اینا دارن پهپاد میسازن و این پهپادها ممکن علیه ایران استفاده بشه. یه جا چنین چیزی نیست. برید تو اخبار بگردید. اگر دستگاه امنیتی پیدا کردن که قطعا هم پیدا کردن گزارش دادن اراده این وسط بوده که نمیذاشته این گزارش ها رسانه‌ای بشه. چرا؟ چون شمایی که تحلیلگری منی که تحلیلگرم این پازل ها رو کنار هم میچیدیم و میومدین زودتر هشدار میدادیم آقا ببین روسیه اینجوری بهش حمله کردن، همین حمله هم تو ایران داره رخ میده. از اون طرف که شما میگین مثلا یه خونه گرفتین داشته پهپاد میسازه، این برای چی داشته میسازه؟ حتما برای چنین حمله‌ای بوده. خب یه زنگ هشدار پیدا میشه. خیلی تلاش کردن که چنین زنگ‌های هشداری به گوش فرمانده هامون نرسه یا اگر میرسه اونها زیاد اینو جدی نگیرن. خب همه جوره اومدن وسط نتونستن. چنین چیز اتفاق دیگه نخواهد افتاد. فقط خیلی احتیاط کنین در بخش‌های مختلف فریب چیز نخورین، سرتون کلاه نذارن. تو بخش رسانه با اومدن هوش مصنوعی خیلی اوضاع خرابه. خیلیا هنوز موجش تو ایران نیومده، کلاهبرداری هوش مصنوعی تو ایران نیومده. طرف پدر زنگ میزنه مثلا با صدای پدر فلانجا گرفتار شدن اینقدر پول بزن به حسابم.
یا فلان کس من این کار کنم. هنوز تو ایران نمیاد، در خارج اینا به فراوانی داره استفاده میشه. بذارید بیاد تصویری تماس بهت میگیره، برادرت آقا منو گرفتن یه پولی بهم واریز کن 50 میلیون، اگه ندی همین الان میکشیمش. اینا کلاهبرداری جزء تا کلاهبرداری های شبکه‌ای که بیا پولتو بذار ما 1/3 بهت سود میدیم. هر جا دیدی سودش ماهانه حساب میشد، یعنی به جای سالانه ماهانه با شما حساب میکردن، بدون کلاهبرداری سراغش نرید. اون کلاهبرداری اون شب تو کانال گذاشتم، حالا ان شاء الله یه لایو واسش میذاشم، این خیلی زیاد شده. یعنی بلا استثنا من یه از نزدیک جامعه آماری 100 خورده در نظر گرفتم، ازشون سوال پرسیدم. بالای 87 90 نفرشون اینا میگفتن چنین پیامی یا تو واتساپ برامون اومده یا تو توییتر یا تو تلگرام. یه زن یه مردی به ما پیام داره که آقا من اشتباهی به شما پیام دارم، من تو دبی هستم، نمیدونم کارم اینه کارم اونه، بیا با هم اصلا نمیخوام با دوست بشم هیچ، ببخشید. بعد دوباره پیام داده حالا که بحث صحبت باز شد تو کارت چیه، نمیخوای پولدار بشی، بیا برو این سایت و شما میرید تو اون سایت یه کار ساده بهتون میگن آقا مثلا روی 10 تا کلیک کن و یه پولی میریزن تو حسابت، $10 $20 میریزن تو حساب و تو میگی چقدر خوب، من با 10 تا کلیک یه $10 گرفتم، 1,000,000 گرفتم. دفعه بعدی $1000 ممکنه بریزن حسابت، ممکنه منظور میگم $500 بریزن و تو میگی وای چند میلیون گرفتم و میخوای یه دفعه پولدار بشی، میگه آقا بیا پکیج مثلا $10,000 ما رو بخر، به جای این $200 $300 ماهانه $3,000 بگیر، 3 ماه پولت برمیگرده. و کی داره پیشنهاد میده؟ همون کسی که در ظاهر دوستت بوده، اصلا با اون سایت ارتباطی نداره، میگه من مشتری اون کاره بودم، در نقش همراه شما هست، میاد پولاتون رو میگیره. خیلی ها الان سرشون کلا رفته، خیلی ها هنوز هوش مصنوعی تو ایران نیومده، این اتفاقات داره میفته. بذاریم بیاد موج کلاهبرداری ها میاد بیرون. قبلا طرف باید برنامه‌نویس بود، هکر بود، میومد مثلا سر 4 تا کلاه میذاشت. الان هر کسی شما بیارید با کمک هوش مصنوعی در کمتر از 2 ساعت میتونه یک سیستم کلاهبرداری خیلی خیلی پیشرفته رو بیاره بالا و هوش مصنوعی کمکش کنه برنامه‌شو بنویسه بدون که این اصلا طرف یک کد خط بلد باشه. خیلی احتیاط کنید. حالا این وضعیت جامعه خیلی چیز، حواستون باشه به کسی سعی کنید اعتماد به اون صورت نکنید. شاید این حرف درست نباشه اما تو این فضا به نظر من احتیاط کنید. ببخشید زیاد صحبت کردم، از روی دلسوزی بود. انشالله هر جا هستید در پناه خدا باشید. سعی می‌کنیم جلسات رو ادامه بدیم. دوستان حلال کنید، مشکلی هست بفرمایید. یا علی شبتون بخیر. من ضبط و قطع